جنگ روایت ها بین دو سمت در بالاترین حد در حال جریانه. اپوزیسیون تعداد کشته ها رو حالا از 12,000 به 20,000 30,000 و حتی 60,000 افزایش داده و در سمت دیگه در صدا و سیما از معترضین به عنوان تروریست ها، اغتشاشگران و کسانی یاد میشه که بسیجی ها رو سلاخی میکردند و از بین میبردند. در یک سمت صدا و سیما تصاویری نشون میده که درش خشونت‌های واقعا عجیبی به کار میره، آدم‌های زنده سوزانده میشن، با ابزارهای بدوی مثل داس و چاقو به بدن کسانی که گمان میکنن بسیجی هستن ضربه میزنن و اونها رو میکشن. اما در سمت دیگه هم تصاویر فراوانی از بدنهایی که بهشون گلوله جنگی خورده، مغزهایی که فرو پاشیده و زنانی و مادرانی که بر سر جنازه ها زجه میزنن. تا امروز که حدوداً 16 روز از اون اتفاقات میگذره، ما در اینجا در جدال خیلی چیزها رو نتونستیم بفهمیم. همچنان من نمیدونم که خشونت چه روزی شروع شد، پنجشنبه شب بود یا جمعه، پنجشنبه و جمعه. بعد از این بود که آقای خامنه‌ای سخنرانی کرد و اتمام حجت کرد و به قول خود آقایون SMS ها و پیام هایی برای خانواده ها اومد که نذارید بچه‌تون بیرون بره، یا نه همون شب قبل بود وقتی که دیدن جمعیت زیاده. خشونت چگونه آغاز شد؟ با این آغاز شد که ابتدا جمعیت معترض به پاسگاه‌های نیروی انتظامی و جاهای حساس حمله کردن، یا اینکه نه وقتی شروع شد که نیروهای امنیتی احساس کردن که تعداد جمعیت زیاده و میتونه خطرناک باشه. چرا در ابتدا بچه‌های بسیجی غیر مسلح، ناآشنا، تجربه نداشته به خیابون فرستادن که اصلا اون اتفاق بیفته؟ چرا پیش بینی نکرده بودن؟ چرا بعد از حدوداً 12 روز که جای ایران تظاهرات، تجمع، اعتراض و اعتراضهای همراه با خشونت بود و مشخص بود که خشونت و خشم در جامعه بسیار بسیار زیاده، آقایان هیچ گونه تمهید دیگری نکردند و نکرده بودند؟ بسیاری نقاط ناشناس اینجا هست که شاید تا حداقل هفته‌ها، ماه‌ها و سال‌ها ما ندونیم، اما چیزهایی هم هست که ما میدونیم، نه از دیدن 24 ساعته تصاویر، از خواندن 24 ساعته اخبار. از این میدونیم که خیلی چیزها قابل پیش بینی بود، برای اینکه خود ما که نه عقل کل هستیم، نه به منابع غیر باز دسترسی داریم، نه به جایی وصلیم، همینجا در همین رسانه فکستنی جدال کمتر از 2 هفته قبلش گفتیم که این اتفاق میفته، کمتر از 2 ماه قبلش گفتیم که این اتفاق میفته، 3 ماه قبلش گفتیم این اتفاق میفته، 5 ماه قبلش گفتیم اتفاق میفته. تعداد کشته ها رو پیش بینی کردیم، گفتیم حداقل 10 برابر آبان 98. گفتیم که این بار اگر آبان 98 5 ریشتری بود، این بار 10 ریشتریه و توضیح دادیم که چگونه این قضیه وصل خواهد شد به اتفاق منطقه. گفتیم که وقتی که این اتفاق بیفته و از منظر بخشی از جامعه نهادهای نظامی و امنیتی ایران دستشون به خون مردم آلوده دیده بشه، چه حالا شما قبول داشته باشید چه نه، ولی بخشی از جامعه اینطور ببینن، اون موقع است که ترامپ، نتانیاهو برای حمله به مقرهای سپاه خواهند اومد. اون موقع است که جنگ منطقه‌ای رو به این جنگ شهری وصل خواهند کرد. چطور بود که ما دیده بودیم اما این همه نهادهای عریض و طویل با بودجه‌های عجیب ندیده بودند؟ چطور بود که صدا و سیمای 35,000 میلیارد تومانی ندیده بود؟ این همه سازمان‌های رسانه‌ای از اوج سازمان تبلیغات اسلامی و غیره ندیده بودند، نهادهای اطلاعاتی ندیده بودند، خود سپاه پاسداران ندیده بود، بیت رهبری ندیده بود، دولت ندیده بود، وزارت‌های مختلفش ندیده بودند، شورای عالی امنیت ملی ندیده بود. یا دیده بودند و گمان می‌کردند که این هزینه جراحی است و ارزشش رو داره. برای همینه که ما شب میپرسیم که چرا این سطح از بیخردی در حکمرانی اتفاق افتاد که حالا در مقابل کسانی که منتظر بودن بیرون مرزها برای این لحظه، در مقابل حیوانات درنده‌ای به نام نتانیاهو، ترامپ،
بدنه صهیونیستی در داخل سیاست آمریکا، حالا الان ایران نگران و مضطرب باشه و مردم ایران از خودشون بپرسن که آیا امشب جنگ شروع میشه یا فردا جنگ شروع میشه و ناوهای آمریکایی جرأت کنن یک بار دیگه به سمت منطقه‌ای که قاسم سلیمانی ها اون رو پاک کرده بودند از حضور اجنبی دوباره وارد شن و قدرت نمایی کنند. چرا باید این اتفاق می افتاد و آیا این اتفاق ضروری بود یا اینکه نه محصول بیخردی ما بود؟ در حال حاضر روایت هایی که موجوده دو روایته. روایت این که اپوزیسیون میگه آقا یک حکومت شری به اسم جمهوری اسلامیه که انگار عمدن میکشد و به قول معروف دیگه تموم شد، دیگه بر کل جامعه قطعی شد که این حکومتی شرور، حکومتی غیر انسانی، حکومتی غیر قابل اصلاح و غیره است. و در سمت دیگه هم حاکمیتی که هیچ چیزو به رسمیت نمیشناسه. به رسمیت نمیشناسه که مردم ایران تروریست نبودن، بخش عمدهشون اعتراض داشتن و این اعتراض به رسمیت شناخته نشد، به هیچ گرفته شد، خشمشون به هیچ گرفته شد و بعد اون لحظه اتفاق افتاد و اینکه حاکمیت شوکه شد. از چی شوکه شد؟ وقتی حاکمیت داشت دستمزد کارگر رو به زیر $100 میبرد. از چی شوکه شد؟ فکر میکرد که این انسان‌ها هویج هستن. هویج اگر بهش مواد غذایی نرسه قیافش عوض میشه، چهرهش عوض میشه، پژمرده میشه، مسیری که داره برای آب پیدا میکنه رو عوض میکنه. اگر این جامعه ایران گیاه بود، حیوان هم بود، یک واکنش متفاوت به خرج میداد. از چی شوکه شدن که شب 18 دی آماده نبودن؟ حتی نیروی نظامی و انتظامیشون هم آماده نبود که بعد قضیه از دست در بره و بعد یک دفعه مجبور شدن که اون جنس خشونت رو استفاده کنن. ما اینها رو میدونیم. جامعه ایران در حال حاضر جامعه‌ای صدپاره و تکه شده است. جامعه‌ای است که گروه‌های مختلفش دیگر با هم حرف نمیتونن بزنن. برای همین هم هستش که سخته که در یک برنامه جدال ما با همه ایرانی‌ها حرف بزنیم. در برنامه قبل ما آقای رضا فانی یزدی رو آوردیم، کسی که 7 سال زندگیش رو در دهه 60 در زندان جمهوری اسلامی بود به عنوان یک فردی که خودش معتقد به انقلاب بود، از انقلابیون بود، از دست ساواک فرار کرده بود و اومد گفت با همه این که به قول معروف احساس میکنه که حقی ازش ضایع شده در جمهوری اسلامی، اما به همه اونهایی که میخوان دخالت خارجی بیارن، رضا پهلوی بیارن، بهانه‌ای دارن برای تکه پاره کردن ایران پیدا میکنن، از همه اون کسایی که سرشون قبلا در آخر جمهوری اسلامی بوده، مثل شریفی زارچی، مثل مهدی نصیری، مثل مجتبی واحدی، مثل صدها نفر دیگه شون واسط مقابل اونها و او گفت غلط میکنن. خط قرمزی که ما کشیدیم، خط قرمز با کسانی بود که از این لحظه دارن استفاده میکنن که بخواهند ایران رو نابود کنن و رسما مزدور نیروهای بیگانه هستند، چون اینجا هیچ گونه رودرواسی نیست و تجربیاتی که این منطقه داشته، تجربیاتی که ما در تاریخ 2500 ساله خودمون داریم خیلی خیلی واضح و روشن به ما میگه هر نیرویی، مطلقاً هر نیرویی که از اجنبی، از دولت بیگانه، از ابرقدرت آدمکش و کسی که فقط تو همین منطقه نزدیک 4 میلیون نفر رو تو 20 سال گذشته کشته کمک بگیره یا جاده باز کنه، اونشه رسما دنبال نابودی و تکه پاره کردن ایرانه و اینها کنترات برمی‌دارن، پیمانکارن و اصلا اگر امروز جلوشون وای نستیم در سطح سیاسی و در همین توان خودمون در شبکه‌های مجازی، فردا در خیابون‌ها خود اینها نه ولی نیروهایی که به اینها وابستن بعدن همون کاری میکنن که تو سوریه و لیبی و جای دیگه کردن، تکه پاره‌مون میکنن. خیلی واضح و ما این رو گفتیم. عده‌ای اومدن و گفتن که جدال خطش عوض شده، جدال چه میدونم مسیرش عوض شده، جدال مثل فلان کانال دیگه شده و غیره. حالا من واقعا از بردن اسمش هم واقعا کراهت دارم و خیلی ساده من بگم نه، ما مسیرمون به هیچ وجه عوض نشده. ما مسیرمون همون مسیری که همیشه بود. مسیر ما مسیر انقلابه، استقلال، آزادی، عدالت اجتماعی، جمهوری اسلامی. مسیر ما دفاع از حاکمیت، برای اینکه معتقدیم که این حاکمیت در حال حاضر تنها چارچوبی است که برای این ملت وجود داره
و با همه فسادهای بیپایانش، با همه ظلمها و بی‌عدالتی‌هاش، با همه پاسخگو نبودن عجیب غریبش و با اینکه هیچ گونه افقی هم در حال حاضر برای اصلاح نیست، اما این چارچوب دلیلی است که ما درون این کشور با اختلاف‌هایی که داریم همدیگر رو نمی‌دریم. دلیل اینه که اونهایی که خیلی دیگه اعتقادات سرسخت مذهبی دارن و ولایی دارن و اونهایی که خیلی اعتقادات سرسخت زرتشتی دارن و میخوان برگردن به کوروش کبیر هنوز همدیگر رو ندریدن و این حکومت اگر اصلاح شه یا در یک گزاری توسط مردم با چیزی عوض شه یک چیزی، ولی اون کاری که الان دارن برش تبلیغ میکنن اینه که این حکومت بخار شه و بخارش یعنی ناامنی و فروپاشی اجتماعی و سرزمینی. برای همینه که نه، ما نه فقط از بر آرمان هامون بر انقلاب باقی موندیم، استقلال، آزادی و عدالت، ما بر دفاعمون از حاکمیت هم از یک منظر اینکه این حاکمیت بالاخره محصول و مولود انقلابه و این حاکمیت تنها دستاورد ماست، تنها موجودیت ماست. 47 ساله که توی وزارت اقتصادش دیتا هست از اتفاقات بدی که افتاده، بخشنامه‌هایی که اومده، تلاش‌هایی که برای اصلاح شده و شکست خورده. این باید حفظ شه و روی این باید ساخته شه. اونهایی که میخوان نابود کنن همه چیز رو و یک شبه بذارن کنار و گمان میکنن وعده میدن که ما میخوایم 0 کیلومتر کنیم اینجا رو، میخوایم اینجا رو به صفر تبدیل کنیم، از صفر برای شما عالیش رو بسازیم، میخوایم برای شما به قول معروف کلنگی اینجا آشغال به درد نمیخوره از صفر بسازیم. اینها مخبران مرگ سرزمینی هستن. قبلا هم زیاد بودن، در بقیه کشوران بودن، خب وعده بهش میدادن و به هیچ جا نمیرسیدن. هر گونه اصلاح، مدرنیزاسیون از دل اصلاح وضعیت ها، از دل شناخت وضعیت ها میاد. برای همینی که ما نه. اما کسانی که عوض شدن، یعنی من که سر جام موندم، اونهایی که سر جاشون نموندن اعضای حاکمیت جمهوری اسلامی هستند که به هیچ چیزی معتقد نیستن، نه به استقلال، نه به آزادی، نه به جمهوریت، نه به اسلامش، نه به عدالت اجتماعی، نه حتی به ضرورت بقای جمهوری اسلامی. من سر جام موندم، من عوض نشدم. ببینید اونهایی که در کامنت ها خیلیشون یا سایبری هن یا مغزهای کوچک زنگ زده است و میان میگن که این کانال خب مثل چیز دیگه، مثلا کانال فلان یوتیوبر دیگه، اینو نمیفهمن، چون اینا رو همینجوری عمدن با مغزهای کوچک، مغزهای جلبکی بزرگشون کردن، چون اینا نمیتونن تشخیص بدن. ما کسانی که در این مسیر جدال در این چند سال بودیم، ما عمیقاً وفادار به ارزش‌های خودمون موندیم و سر جای خودمون هستیم. نه جیب هامون رو پر کردیم، نه به دنبال چاپیدن و خروج سرمایه از ایران بودیم، نه به دنبال این بودیم که به قدرت سیاسی برسیم، وزیر و وکیل شیم، نه دنبال این بودیم که تو وزارت نفت بریم. ما همچنان بر سر وعده خودمون ایستادیم. وقتی که آرد رو ابراهیم رئیسی خواست گرون کنه، انقدر عربده زدیم، انقدر بهش فوش دادیم خب که گفته این دیگه تموم شد، این زده انقلاب شد. و درست میگفتیم رئیسی حق نداشت که آرد رو گرون کنه و جراحی کنه و عقب کشید. خب این بار سر پزشکیان همونقدر داد زدیم و قضیه اینه که اونها که در حاکمیت هستن و حاکمیت رو هم انحصار خودشون و خانواده‌شون کردن، چرا به این لحظه رسیدن که انگار به سمت خودکشی دارن میرن، انگار عمد دارن که جمهوری اسلامی رو به فروپاشی و به نابودی برسونن. اونها مثلا نه اینور. حالا ما که مشتی نمونه خرواریم، ولی در پایین، در بدنه اجتماع، حداقل من فکر کنم که اکثریت جامعه ایران مثل ما کسانی هستن که به رغم همه ما که سختی نمی‌کشیم که، ولی اونها به رغم همه سختی‌ها باز هم رفتارشون بیشتر در جهت حفظ نظامه تا صاحبان نظام و حاکمان. اونها مردمی هستن که هر بار که کشور امنیتش به هم ریخته سر امنیت وایسادن. همین کسانی که در پاییز 401 به رغم همه عصبانیت‌ها و همه اعتراضایی که داشتن، وقتی فضای ناامنی شکل گرفت برگشتن خونه‌هاشون. در همین جنگ 12 روزه به رغم همه تلخی‌ها و عصبانیتشون حول پرچم متحد شدن. برای همینه که اونها مردم عادی اکثریتشون اتفاقا نشون دادن که بیشتر طرفدار جمهوری اسلامی و حفظ حاکمیت به عنوان ابزاری برای از بین نرفتن امنیت بودن، تا کسانی که در بالا هستن
هر کاری که میکنن به قول معروف بدون توجه به اینکه جامعه چه پاسخ میده، اصلا جامعه توان داره یا نداره. ببینید من اینو میخواستم به شما نشون بدم. اینجا این یکی از این کسانی که عذر میخوام این صحبت هایی که امروز میشه خب به این شکل. مراد ویسی، کسانی که برای همین رسانه‌های رسمی جمهوری اسلامی قبلا کار میکرد و الان ایران اینترنشنال میگه بعد از این جنایت بعد حکومت آنها رو از ریشه بکنیم. از ته انگار هرگز چنین حکومتی در این کشور نبوده. این 47 سال هرگز در تاریخ ما نبوده. مثل آلمان بعد از نازی ها باید ممنوعشان کنیم، خط قرمز باشن، خط کامل قرمز کامل که برنگردن بدون هیچ اغماضی، نه فراموشی، نه بخشش، نه عفو. این همون کسی که هفته پیش میگفت وقت عزاداری نیستش، ما باید فعلا بجنگیم و وقت جنگ است و غیره. نه، اتفاقا هر کسی به شما میگه باید نابودش کنیم داره قشنگ به شما میگه که باید تاریخ رو صفر کنیم. چه کسانی میخواستن تاریخ رو صفر کنن؟ نیروی بنیادگرا همیشه میخواد صفر کنه، چون میخواد روی خرابه، روی هیچ، میخواد برای شما یک رویا بسازه. داعش میخواست تاریخ رو صفر کنه، میخواست پالمیرا رو از بین ببره و کل همه چیز رو، تاریخ رو از بین ببره که در بی تاریخی بتونه یک تاریخ جعلی منسوب به گذشته، به آغاز مثلا چه میدونم تاریخ اسلام بسازه، در حالی که هر گونه اندیشه اصلاحی، هر گونه بهتر شدن وضع از فهم انعکاسی وضعیت و بهتر کردنش میاد. این توضیح رو من برای کسایی دادم که هفته پیش گیج بودن. خب توی جدال ما در این 2 هفته چون مخاطبمون بیشتر خارج کشور بود چه گفتیم؟ بیشتر تلاشمون و دقتمون روی این نیروهای تباهی، نیروهای به راستی نیهیلیستی و مرگگونه اپوزیسیون بود، روی پهلویستا بود، روی تجزیه طلبان بود، روی نسبت و ارتباط اینها با آمریکا و اسرائیل بود و بیشتر تلاشمون برای نشون دادن این بود که از چه جنس جنگ رسانی، از چه جنس حربه های پروپاگاندایی استفاده میکنن تا مردم خارج کشور، ایرانی مقیم خارج کشور رو به عنوان پیاده نظامشون به خیابان ها بکشونن، جلوی جاهای مختلف بعد به اون عدد ارجاع بدن تا سناتورها و کنگرسمن ها و MP های غربی بتونن برن در داخل پارلمان ها و در داخل دولت ها چانه زنی کنن و بتونن جنگ رو توجیه کنن. واقع جنگی که به نظر میاد تصمیمش در سطح دیپ استیت غرب گرفته شده رو اینها براش به قول معروف یک پیوست اجتماعی به وجود بیارن، پیاده نظام و سیاه‌لشکر. برای همین ایرانی‌ها رو دارن به این شکل عصبانی می‌کنن و ما تاکیدمون بیشتر روی این بود که آقا اینها چی کار می‌کنن. اما حالا که وضع اینترنت در ایران باز شده، من می‌خوام امشب پیش از هر چیزی با دوستان داخل کشور صحبت کنم، به ویژه با نیروهای مذهبی، نیروهای وفادار به جمهوری اسلامی که خیلیشون برنامه جدال رو می‌بینن و من فکر می‌کنم که این بسیار بسیار مهمه، چون اینها حالا ایده‌ای که خیلی سخت آیین هستن و فقط دوست دارن که یک روایت بشنون که همه اینها تروریست بودن، اینا به کنار، اینا در هر جامعه هستن. خب تو آمریکا هم خیلی کسایی هستن که معتقد بودن جورج فلوید آدم عملی هروئینی، بعد کسایی که تو بلک لایوز ماتر یا زندگی سیاهان ارزش دارن همشون دزد و تبهکارن و غیره. تو آمریکا هم همیشه هست. هر وقت که شورش میشه، هر وقت که مردم بیرون میریزن، روزنامه‌های خیلی راست افراطی میان تمام شورشی ها رو از روسیه پول گرفتن، از ایران پول گرفتن، معتادن، مریضن، زندانی بودن و غیره. ولی ما میدونیم که شورش زبان بی صدایان، زبان آسی جان به لب رسیدگان بدون آینده است، همونطوری که مارتین لوتر کینگ همیشه گفتش. خب و یک اتفاقی که اینجا افتاد بالاخره در این 18 19 اصلا اون به کنار، قبلش در ازنا، در آبدانان، در جاهای مختلف ایران، اصلا اون 2 روز رو بذارین کنار. اصلا اون 2 روز یوفو اومده بود از بالا، مستقیم از آدم فضایی ها اومده بودن با کمک موساد یه سری آدمو کشتن، بعدم همشون تبخیر شدن رفتن بیرون، اصلا مردم این کشور نبودن. ولی من دارم با عقلا حرف میزنم، با بچه‌هایی که مال این کشورن، همون بچه‌هایی که وقتی سیل میاد اول از همه بلند میشن میرن به سیل کمک میکنن، بچه‌هایی که تو همینجا هم وقتی بهشون میگن برن تو خیابون گوشت دم توپ هستن و من فکر میکنم که اونها بخشی از ایرانن، همونطوری که این معترضین که الان خیلیشون زیر خاک هستن بچه‌های ایران بودن. و من گمان میکنم که در حالی که حاکمیت به نظر میاد که تصمیم داره که به قول معروف حتی اعتراض رو به رسمیت نشناسه، ما
باید از دل جامعه با همدیگه حرف بزنیم. با من همراه باشید تا این برنامه تقریبا متفاوت جدال رو با هم دنبال کنیم. خب قبل از هر چیز من اینجا این رو توضیح بدم که یادتون باشه هفته پیش شورای امنیت گفتش که بر مجموع 3117 نفر کشته شدن، ولی در چه وضعی؟ در حالی که یک کمیته حقیقت یاب در داخل شکل نگرفته، در حالی که همین نهادهای موجودی که ما داریم کسی نیامد اسامی اینها رو منتشر کنه، اسامی خانواده‌هاشون رو منتشر کنه، اجازه بده که اینها بیان حرف بزنن، بیان وجود داشته باشن. در این وضعیتی که اینقدر ابهام هست ما چه اتفاقی داریم؟ اینو داریم که اینترنشنال الان میاد میگه که حداقل 36500 نفر کشته شدن. هر جا که ابهام هست طرف مقابل میاد و بزرگ میکنه، بزرگتر میکنه و غیره. من گمان میکنم که حالا ممکنه که اون عدد 3000 نفر درست نباشه و که اگرم واقعا همین 3000 نفر هم باشه فاجعه رخ داده و آغاز شاید پایان ایران باشه. یعنی کشوری که 2500 سال دوام داشت ممکنه که ما در آغاز سرازیری باشیم. همونطور که اگر به قول معروف حزب اللهی هستید حداقل جمله خود آقای خامنه‌ای رو گوش کنید که گفت دوره گذار دوره آینده‌های دشوار و پیچیده است. این آینده دشوار میتونه کشور متوسط مثل ایران رو به ناایران تبدیل کنه. به همین سادگی و با همین اتفاقات جرقه زده میشه. من نمیگم این جرقه اصل قضیه است، نه، اصل قضیه جنگ‌های بزرگ ژئوپلیتیکی، اما این جرقه‌ها روی همدیگه است که چنین مجوزی رو میده و چنین کاری رو آسون میکنه. اما اگر همین 3000 تا بود فاجعه وحشتناک بود. اما وقتی که ما این 3000 تا رو میگیم و بعد جنازه ها رو به همون شکل روی همدیگه تلمبار میکنیم چه اتفاقی میفته؟ اینه که عدد میشه 36000 تا. از اون ور تایمز میگه 30000 تا، مجله تایم آمریکا. از اون ور کریم سجادپور میگه که حداقل 30000 نفر کشته شدن در 8 9 و جمله رو از داخل تایم میگه the only parallel offered by online database occurred in Holocaust. تنها اتفاق شبیه این در دیتاهای موجود در هولوکاست اتفاق افتاد. و همین ما میگه که این عدد سازی ها و عدد بازی های کثیف هدفش چیست؟ هدفش یک چیزه، اسرائیل باید تطهیر شه. اصلا ماجرای اسرائیله. اسرائیل باید تطهیر شه. اسرائیل از اون 2 سالی که در ذهن جامعه غربی به ویژه در ذهن دانشجویان غربی که تو انکمپمنت ها بودن اسرائیل به عنوان شرارت مطلق بود، حالا ممکنه که نشه اسرائیل رو شرارت شویی کرد ولی حداقل میشه از مطلق بودن درش آورد. به قول انگلیسی دیسینگولارایزیشنش کرد، یعنی از یکتا بودن در آورد، یکتا زدایی کرد از شرارت اسرائیل. خب واقعا نگاه کن حکومت‌های شر دیگه هم هستن، اینا تو 2 روز اونقدر کشتن که اسرائیل مثلا توی 2 سال کشته، 1 سال کشته. این کار شبیه هولوکاست داره. همینه که ولی این رو چه چیزی مجوزش میده؟ این نحوه حکمرانی ما مجوزش میده. حکمرانی ما چیه؟ حکمرانی این که میگم نه خانواده ها حق دارن حرف بزنن، حتی به رسمیت نمیشناسیم بهشون میگیم تروریست، معترض میگیم تروریست، یا شهید یا تروریست. یا اون 2400 تایی ان که رفتن بهشون گفتن شهید هستین، حالا 600 تاشون هم شدن، 690 نفر هم شدن تروریست. حالا چجوری تقسیم شده ما واقعا نمیدونیم. بعد این وسط عباس میلانی به عنوان تاریخ نگار دانشگاه استنفورد میگه که حداقل credible reports، گزارش‌های معتبر، تعداد کشته شدگان رو 60,000 نفر، بالای 60,000 نفر میذارن. این باور نکردنی همینجوری داره میاد. این عباس میلانی در استنفورد از دوستان پل ولفوویتس از غیره، این هم میاد اونجا اینو میذاره. این مقصرش میگم تا حد زیادی نحوه حکمرانی ماست. حالا بس من در ابتدا گفتم من موضوعم خیلی خیلی مشخص و آینه واره. من معتقدم که جمهوری اسلامی
یک خطای عظیم کرده، خطای عظیمی که اصلا باور کردنی نیست. اما آیا من معتقدم که چون خطای عظیم کرده باید الان براندازی مجاز و غیره؟ اینو یه مقدار گوش کنید، چون در این دو تا روایت حد اکثری بین صدا و سیما و نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی و مشابهش در اپوزیسیون، چون اینا دو تا قشنگ قرینه همدیگه هستن، اصل ماجرا گم میشه. و یک جماعتی هم ساخته شدن در این سالها که یا خر حامی همه چیز جمهوری اسلامی هستن. جمهوری اسلامی لکه سیاه روش نداره، یا لحظه‌ای که میفهمن که لکه سیاه که چه عرض کنم یه چیز خیلی گنده سیاه داره، مهدی نصیری و شریفی زارچی میشن، تلق اونوری میشن. خیر برعکس، اگر یه مقدار اصل فهم بنیادین داشته باشین، ایران یک حکومت جهان سومی بومی عقب نگه داشته شده چند قرن در حال استعمار بوده است که در همین مدت هم، در همین 45 سال بعد از انقلابش، بیشترش در انزوا بوده، در تحریم بوده. تحریم فساد میآفرینه، تحریم همه چیز رو گروگان میگیره و همه چیز رو به گوه میکشه. اقتصاد سیاسی جمهوری اسلامی بوی گوه میده، بالا تا پایینش بوی کثافت میده، اما منشأ این کثافت تحریمه. اینه که تو برای اینکه بتونی نفتتو بفروشی بعد یک مش رجاله مثل بابک زنجانی رو ردیف کنی که اونام از پشت به فلان رجاله های نیروهای امنیتی و نیروی درون قدرت وصل میشن، برای خودشون کلونی های قدرت میسازن. کلونی های قدرت مثل تویولداری در زمان قاجار، هر کدومشون صاحب قدرت میشه و دیگه قدرت پس نمیده. حتی بهش بگی آقا حالا برو کنار، میخوام من به شکلی سیاست اقتصادی ما عوض کنم، میگه چی برم کنار، پدرتو در میارم، آدم تو خیابون میارم، فلان میکنم. و اینه برای همینی که ما معتقد نیستیم که چون داریم الان بی‌عدالتی ها، ظلم ها رو میگیم خونه خاله است، حکومت کت شلواری که درش بیاریم بندازیمش دور، اما حکومت رو باید پاسخگو کرد. این به این معنی نیست چون حکومت ایران تحریم داره، چون اونور امپریالیسم هست، حکومت ایران قشنگ دیگه راحت پیژامه بپوشه هر غلطی خواستش بکنه. نه، حکومت ها رو باید با زحمت جامعه و با زحمت مردمی که سهامداران حکومت هستن، به ویژه هر چقدر کسانی که بیشتر هزینه دادن براش، باید حکومت ها رو پاسخگو کرد. برای همینه که از منظر ما در جدال اتفاقا چون حکومت ایران براش 230,000 تا شهید داده شده، غلط میکنه که کشتار 3,000 نفری کنه. چون حکومت ایران براش 230,000 شهید داده شده، خانواده‌های شهدا به عنوان سهامداران جمهوری اسلامی بعد یقشو بگیرن بگن فلان فلان شده، واسه چی جراحی اقتصادی کردی که بعد 3,000 تا بچه مردم کشتشن. برعکس، این فرمول ما برعکسه. ما چون می‌خواهیم جمهوری اسلامی به عنوان یک فرم سیاسی در اینجا نترکه و همراهش ایران نترکه. اگر یک آلترناتیوی بود، اگر آمریکایی بالا سر ایران نبود که بلافاصله ناوگانش رو بیفته، مثل جنگ سرد بود، قدرت‌ها جرئت نداشتن دخالت داخلی کنن، یه رهبر متمرکز درونی هم بود که به جایی هم وصل نبود و میلیون‌ها نفر آدم صلح طلب هم تو خیابون بودن که حاضر بودن کشتشن ولی نمیرفتن بسوزونن و بکشن. یک جنبش رهایی بخش با اصول مشخص بود و جنبش نیهیلیستی، آتش بزن و نابود کن و بسیجی رو بگیر توش، مثلا توی ما تحتش غیر داغ بریز، این هوس‌ها و تخیلاتی که ندارن. ما اتفاقا میگفتیم آقا جمهوری اسلامی باید عبور کرد رفت به بعدی، ولی در حال حاضر تنها چیزی که به عقل ما میرسه و در افق هست اینه که باید اصلاحش کرد و اصلاحش هم خیلی خیلی مهمه. اگر اصلاح نشه هم فرو میپاشه. من باز این نکته دیگه اینجا بگم، خیلی حرفایی که من میزنم برای کسایی که مغزهاشون کوچکه و در همین سیستم آموزشی زنگ زده ساخته حداد عادل ها ساخته شده و در همین تلویزیون صدا و سیمای زنگ زده مندرس بیفایده ساخته شده، گمان میکنه حرفایی که ما میزنیم پریسکریپتیو و تجویزیه. ای مردم بریزیم بیرون، جمهوری اسلامی رو فلان کنید. این همه ماها ما انذار دادیم که اگر جراحی اقتصادی شه شورش میشه. رائفی پور، اون یکی پسرک پور مسعود، تمامی این جماعت با آی کیو 100 110 105 85 که این سالها به عنوان منبری‌های رسمی رسانه‌ای تو این کشور تبلیغ شدن توسط نهادهای امنیتی، اومدن مثلا علیزاده و جدال دارن تبلیغ شورش میکنن. نه، ببین در علوم انسانی دو چیز داریم، تجویزی و توصیفی. ما توصیف میکنیم، الان هم داریم توصیف میکنیم که اگر حرفایی که امشب میزنیم جدی گرفته نشه، مرحله بعدی جنگ داخلی در ایرانه و اگر جدی گرفته نشه بعد دیگه قابل کنترل نیست.
این تجویز نیست. ما نمیگیم مردم بریزین جنگ داخلی کنیم، داریم توصیف میکنیم از منظر کسی که یه ذره نخود به عقلمون رو بعضی وقتا به کار میندازیم، 4 تا کتابم مقاله میخونیم، خب در مورد بقیه کشورها یه نگاهی میکنیم، داریم توصیف میکنیم. همونطور که توصیف کردیم و پیش بینی کردیم که این اتفاق به کشتاری 10 برابر آبان 98 میرسه، الان هم داریم میگیم که اگر گوش نکنید به این حرفا بعد به یک اتفاق 10 برابر بدتر میرسه. پس با من همراه باشید. خب این نکته اول من بودش. بریم سراغ یکی از این هایی که الان اومده با هم. یکی از همین خانم‌های معترض در میدون هفت حوض در ایشون جناب آقای سهیل کریمیه از روزنامه‌نگار و مستند. آدم بعدی هم نیستش، فقط تو عراق هم قبلا گرفته بودنش آمریکایی‌ها. خب ولی نحوه فکر کردن ببینید شما. حضور داشت، مکشفه هم بود، مکشفه از حجاب بود که من گفتم که خب خانم الان واسه چی وایسادید؟ همینجوری که با همه دیالوگ رو داشتم. گفتش که تو آدم کشی؟ گفتم که من به خدا نه آدم کش نیستم، مثلا من شغلم نوشتنه و فیلم ساختنه. گفتش که نه تو حتما اومدی اینجا آدم بکشی. گفتم که خانم محترم الان این حرفا رو میزنی ممکنه فراجا یا دوستان دیگه مقدار عصبانی میشن باهاتون، حتی بد صحبت بکنن. من خیلی خوب دارم، یا تجمعی که داریم اون اعتراض نیست. گفتش که امروز چند نفر رو کشتی؟ یعنی من هر چی میگفتم گفتم که با تو یا بی تو. که اینجا بود یک مرتبه برگشت گفت تو اومدی منو بکشی و شروع کرد جیغ زدن، زنجموره و روی صورتش خش کشیدن و فریاد میزد که منم میگفتم خانم محترم بیا و اصلا کنترل دست خودش نبود. انگار کسی دیگه ای داشت این رو، انگار مثل یک رباتی که از دور کنترل بشه، خودشو میزد، فریاد میزد و به رفقا گفتم آقا ولش کن، رها کن، اصلا بذارید همینجوری. انقدر جیغ زد تا خسته شد، خودش بلند شد رفت. انگار اصلا واقعا کنترل دستش نبود. من خیلی موردای اینجوری دیدم، اینی که میگم مثل زامبی، مثل آدم‌های جادو شده. حتما فیلم علوم غریبه رو از این جهت همین آره حتما فیلم چیز رو دیدید، ملک سلیمان استاد بهرانی رو دیدید، دقیقاً مثل همون اتفاق بود. یعنی آدم‌هایی که احساس می‌شد جن زدن. نمیدونم واقعاً قابل مطالعه است، یعنی باید تو قابل مطالعه که این چیزا رو مطالعه کردن از زمان فروید در 1890 تا حالا اینا رو مطالعه کردن. یه علمی وجود داره به اسم روانشناسی، روانکاوی، شاخه‌های مختلف داره، مکاتب مختلف داره و به این اتفاقی که میفته میگن هیستری. افرادی که میتونن از جاهای تروماتیزه شده باشن، یک ضربه‌ای بهشون خورده باشه، فشارهای روحی و روانی، بعد میتونن به قول معروف حتی تخیلاتی داشته باشن، میتونن حالا نمیخوام وارد تخصصیش بشم، بوردرلاین سایکوسیس میتونه باشه، حتی میتونن جهانهایی رو تصور کنن و غیره و منفجر شده. این جن و من و اینا نیستش آقای کریمی. فشارهای مختلف اجتماعی به علاوه روایت‌هایی که طرف مقابل مثل ایران اینترنشنال و غیره مرتب میده از اتفاقاتی که میفته و عدم پاسخگویی حکومت به عنوان یک سیاست رسمی که هر اتفاقی بیفته ما جواب نمیدیم. خب جواب نمیدیم. اگه کسی بگه آقا فلان جا به بچه‌ای آدمی تجاوز کردن، ما خبر اصلا نمیدیم. خبر فقط از ایران اینترنشنال میاد. ما اینجا سمون بوک نشستیم، مردم ما یا همه عاشق ما، تماما به ما اعتقاد دارن 100%، اصلا فکر می‌کنن که ما هیچ چیزی نداریم، مشکلی نداریم، یا اینکه نه غلط کردن، ضد انقلابم برن تو خیابون، بعد ما با تفنگ سراغشون. و اینا که رو هم دیگه انباشته میشه، تلمبار میشه، تبدیل میشه به یه شهروندی که اونجوری منفجر میشه. شما وقتی قبلا میدیدی که گشت ارشاد میمد سراغ افراد، بعد زنا میشستن اونجوری جیغ‌های هیستریک میزدن و عجیب، جن نبوده، جن زده نبودش، زامبی هم نشده بودن. اینها انباشت فشارهای مختلف روانی، تحقیرهای مختلف روانی تبدیلشون کرده به جایی که انفجارهای هیستریک درش اتفاق میفته. اینو از این نظر خواستم بگم که اگر فهم ما اینجوری باشه از اون اتفاقی که در اون 18 و 19 دی افتاد، وحشتناک. ما 2 تا بخش شدیم اینجا، هر بخشی داره به اون سمت به عنوان زامبی و تروریست کامل نگاه میکنه. حالا من گفتم ایدئولوژی که پهلویست‌ها، اسرائیلی‌ها، آمریکایی‌ها دارن تو ذهن آدم‌ها میذارن ایدئولوژی خطرناک و از جنس داعشیه. ولی آدم‌هایی که دارن ایدئولوژی رو میگیرن، آدم‌های مان، بچه‌های مان، مردم این کشورن. خود اون آدم‌ها رو شما همچنان با مجبوری باشون گفتگو کنی. اون آدم‌ها به این علت به اون سمت رفتن که رها شدن.
از نظر اقتصادی رها شدن، هیچ گونه امیدی ندارن، هیچ گونه جایی نیست که تعلق داشته باشن، حس تعلق ایدئولوژیک، حس تعلق ملی هم ندارن، حس تعلق سیاسی هم ندارن و بعد گفتارهای نیهیلیستی و نابود کننده و تیروتار ایران اینترنشنال و خبرایی که 24 ساعت داره میاد هستش رو هم سوار میشه و تلفیق میشه. ولی اگر شما بخواید اونها رو از خود بیگانه کنید و بیشتر هولشون بدید اونور، مسیر جنگ داخلی همواره. یه نکته دیگه من بگم و بعد برنامه امشب رو اصل قضیه‌اش شروع کنیم. ببینید دو راه هستش. یک راه جنگه، یعنی الان شما بگی آقای علیزاده این پرت و پلا چی داری میگی؟ آمریکا داره میاد در یک قدمیه، ما میخوایم بجنگیم و الان بچه‌های معتقد جمهوری اسلامی هم باید آماده باشن که برن تو خیابون، اینا میخوان پاسکا بگیرن، جلوشون وایسن شلیک کنن، بجنگ تا بجنگیم. مثل سوریه است. الان ما دشمن هم دیگه ایم و راه حل جنگه. و این حرفای تیزیچمانی هم الان نیستش. ولی من چیز دیگه دارم میگم. من میگم اتفاقا اگر بپذیریم که جنگ هیبریدی است، جنگ هیبریدی اومده که جامعه رو صد پاره کنه، اومده انسجام اجتماعی رو نابود کنه، بخش‌های مختلف جامعه رو مقابل هم بذاره، به هم مشکوک کنه و جنگ داخلی از پایین به وجود بیاره. برای همین که ما اتفاقا راه حلمون برای امنیت راه حل اجتماعی است. ما معتقدیم اون امنیتی ها چرا امنیت رو نابود کردن؟ الان امنیت ایران نابود شده. الان همه میدونن که اگر یه بحران دیگه مثل 18 دی شروع شه، ممکنه که همسایه بالاییشون با چاقو بیاد سرشون ببره اگه طرفای حاکمیتن، یا برعکس. خب اونور چه میدونم شروع کنن تو خیابون به اونور شلیک کردن. الان بخش‌های مختلف جامعه از هم داره نفرت پیدا میکنه، درسته؟ و در چنین شرایطی امنیت از بین رفته. پس امنیتی ها شکست خوردن و فاجعه آفریدن. اگر امنیتی ها راه حل اجتماعی می داشتن، میفهمیدن اما باید جامعه رو تقویت کنی، جامعه به هم اینقدر مشکوک نباشه، باید سعی کنی ارتباط برقرار کنی، باز به این لحظه نمیرسید. خب پس نکته اول اینه که چون جنس جنگ هیبریدی است، میخواهد که جنگ اجتماعی به وجود بیاره. و نکته دوم، اگر بحث جنگ باشه، من معتقدم مثلا شکی نیست که جمهوری اسلامی پیروز مطلقه. تمامی تخیلاتی که در این 3 هفته توسط رسانه‌های خارج داره میده یک شوخی ابلهانه است. یعنی جنگ فیل و مورچه از جمهوری اسلامی اگر بخواد در خیابان پیروز شه، حتی اگر آمریکا بهش حمله کنه، در تمامی این چیزها قدرتش طوری است که خواهد ماند. اصلا شک نیست. من این رو به اپوزیسیون میگم. اگر شما گمان میکنید که جمهوری اسلامی رو با این کارها، 3 تا از این کارها میتونید از بین ببرید، به این فکر کنید که خب چون آمریکا 6 تریلیون دلار هزینه کرد تو عراق و نیامد اول تکلیف و ترتیب جمهوری اسلامی رو بده. اگر به این راحتی بود، خب اون موقع میومد، اون موقع جمهوری اسلامی نه هایپرسونیک داشت، نه موشکاش اینقدر سرعت و قدرت و دقت داشت، نه پهپادهای امروز داشت، نه اورانیوم غنی‌سازیش اینقدر بودش. سال 84 میومد تلقی ترتیب جمهوری اسلامی رو میداد که اینقدر تو عراق پررویی نکنه و 6 تریلیون دلار به آمریکا ضربه نزنه. برای اینکه به این سادگی نیستش. اونایی که همون موقع سال فکر کنم 2001 2002 یه وار گیمی به وجود آوردن بین آمریکا و ایران توش شکست نخورد، آمریکا شکست خورد. برای همینه که اینها فانتزیه. ولی من به طرفدارای جمهوری اسلامی میگم دستاورد شما چه چیزی خواهد بود از این؟ شما هم پیروز خواهید شد، همونطور که اسد در سال 2016 پیروز شد و تونست یک سوریه ویران رو از دست اپوزیسیون و براندازان و داعش پس بگیره. به چه قیمتی؟ به قیمت اینکه در حلب دیگه ساختمان سالب نمونده بود، به قیمتی که اینکه بعد 8 سال بعدش همینجوری آب شد و فرو ریخت. برای همینی که ما میخوایم بین این دوتا، بین مردمی که دارن روایت‌های اپوزیسیون رو هر لحظه بیشتر میپذیرند، روایت‌های ایران اینترنشنال رو، و این وری که در حاکمیت سفت و محکم وایساده با اعتماد به نفس 100% که همه چیز خوبه، من هم خیلی پیروزم، 4 تا اغتشاشگر و تروریست رو هم نابود کردم، 40 تا دیگه هم بیاد نابود میکنم. بسیار خوب. ولی به چه قیمتی؟ در این وسط چه چیزی میمونه که تو براش حکمرانی کنی؟ برای همینی که ما اصرار داریم که اگر حکمرانی اصلاح نشه، روزها بسیار روزهای تیره و تاریک است. من قبل از اینکه میگم برنامه رو شروع کنم، یک چیزی پیدا کردم که اصلا به هیچ وجه 100% قابل استناد نیست. یک نفر بر من ایمیل کردین رو از یکی از کانال‌های حزب اللهی هم هستشین، به اسم کانال دکتر حسن اخلاقی، حجت الاسلام هم هستش، نگید که این مال اپوزیسیون این است. از کجا گرفته آمارش رو من هنوز نمیدونم. به نظر میاد که آماری که ولی خیلی با عقل من غریبه نیست. آمار معقول به نظر میاد. میگه تصویر یک بحران جوان محور، نمونه آماری 11252 نفر.
ترکیب جمعیتی 88% مرد، 12% زن. کنش‌های خشن و پر ریسک همچنان عمدتا مردانه است، همسو با الگوهای جهانی تروریسم و افراطگرایی. تابعیت 99% ایرانی. این داده فرضیه محوریت خارجی را به طور جدی تضعیف می‌کند. ریشه‌ها عمدتاً داخلی، اجتماعی و ساختاری هستند، نه صرفاً نفوذ بیرونی. وضعیت خانوادگی و سنی 82% مجرد بودن، معمولا ناپایداری هویتی، ریسک پذیری بالا، ضعف پیوندهای اجتماعی داره. سن 77% زیر 30 سال، 27% زیر 18 سال. مهمترین یافته کل گزارش اینه که پدیده جوان محور و حتی نوجوان محوره که نشانه شکست در جامعه پذیری، بحران معنا و هویت و تاثیرپذیری از شبکه اجتماعی و روابط هیجانی. من قبول ندارم این نتیجه گیریش رو، بهش میرسم. مذهب 99% شیعه، مسئله فرقه‌ای یا مذهبی کلاسیک نیست ولی بعداً حتما میتونه باشه. ماهیت بحران بیشتر اجتماعی، هویتی، سیاسی، روانی. حالا من توضیح میدم که چرا این نگاه غلطه. سابقه کیفری هم 93% بدون سابقه دستگیری، یعنی این افراد مجرم حرفه‌ای هم نیستن. نتیجه مهم، با رادیکالیزه شدن سریع و کوتاه مدت مواجهیم، نه بزهکاری مزمن. وضعیت اقتصادی 65% طبقه متوسط، 32% ضعیف، فقط 3% مرفه. فقر مطلق عامل اصلی نیست، اما این نکته اصلیه: فشار اقتصادی، بی آیندگی، احساس نابرابری، فقدان تحرک اجتماعی. تو احساس کنی که آقا من از این طبقه بالاتر نمیتونم برم، اگه کار کنم، درس بخونم، همه تلاشمو کنم، بالاتر نمیتونم، رشد اقتصادی نمیتونم داشته باشم. 100 تحصیلات، 88% دیپلم و زیر دیپلم، فقط 7% لیسانس و بالاتر، که نشان دهنده ضعف تحلیل انتقادی، آسیب پذیری بالا در برابر روایت‌های ساده و هیجانی و فاصله از نهادهای رسمی تولید معنا. وضعیت شغلی 17% دانش آموز، 6% دانشجو، 60% آزاد، 7% بیکار. شغل آزاد یعنی ناپایداری اقتصادی. اشتغال رسمی دولتی فقط 2% بوده. خب که حالا میگه این داده نشون میده مسئله صرفا امنیتی نیست، برخورد صرفا پلیسی، یعنی اثر کوتاه مدت، ریشه ها در آموزش، اقتصاد جوانان، هویت، رسانه‌ها، شبکه‌های اجتماعی، احساس بی‌عدالتی و بی‌صدایی قرار داره. خب تروریسم در این نمونه بیش از آن که محصول ایدئولوژی مذهبی یا نفوذ خارجی باشد، نتیجه بحران جوانی و هویت است. حالا من اینو خواستم بگم که اولا دم این آدم‌های مثل این گرم که تو این فضا اومدن جرأت کردن حرفی متفاوت از خواسته روایت رسمی صدا و سیما بزنن و این باز خودش به قول معروف جای امیدواری است. ولی این نکته مهمتر، من به عنوان کسی که شاهد شورش بودم در منطقه خودم در لندن، شورش دیدم، با بچه‌های صاحب شورش هم حرف زدم در اون لحظه 2 روزه و اون موقع BBC انگلیسی میگفت اینا دزدن، میخوان برن کفش نایکی از مغازه بدزدن، غارتگرن و غیره. اما صدا و سیمای ملکه هم همین حرفا رو میزد. یک طرفه به قاضی رفته بود و همین کارا رو میکرد، با اینکه اینا پلیس جرئت نکردن بکشن. روز سوم دولت دیوید کامرون، اینا مال همش مال اوگوست 2011، ارتش آورد تو مغازه توی کشور. بعدم دادگاه‌های شبانه تشکیل دادن و خیلیشون 2 نفر به خاطر دزدی یه بطری آب 6 ماه به زندان دادن و غیره. همه دولت‌های جهان در لحظه شورش دست راستی میشه، اصلا شک نکنید. دولت چپ و راست هم نداره. لحظه شورش یعنی لحظه به هم خوردن امنیت اجتماعی، لحظه اعلام وضع اضطراری، معنی فلسفیش یعنی state of emergency، و تو اون لحظه همه دولت‌ها راست‌ترین دولت دنیا. حالا اگه بتونن با چماق کنترل کنن، اگه اون طرف قوی‌تر باشه، بعد هلیکوپتر میارن، اون شوخی نداره. ما هم نقدمون امشب نیستش که چرا در لحظه‌ای که به پاسگاه حمله شده شلیک شده. حرفمون اینه که چرا گذاشتید به اون لحظه برسه. ما حرفمون پیشتر از اونه. وقتی میگیم حکمرانی بی‌خرد به سمت خودکشی جمهوری اسلامی، این نیستش آقا همه جای دنیا اگر پلیس رو بزنن بهشون میزنن. خب واسه چی و گذاشتی 12 روز کار به اونجا برسه؟ ابله. خب از این بگذاریم. اما چیزی که من اونجا دیدم توی شورش انگلیس اینه که بچه 18 ساله اگرچه خودش دانش آموز بود هنوز و دلیلی نداشت که مثلا فقر مزمن داشته باشه، ولی فقیر شدن سال به سال پدرش رو دیده بود. شورش‌های انگلیس در سال 2011 دقیقاً بعد از بحران اقتصادی سال 2008 شکل گرفت و دیده بود که چگونه خونه ها داره ازشون گرفته میشه. وام هایی که داده نشده به ریپوزیشن یا پس گرفتن خونه توسط بانک، مصادره خونه توسط بانک تبدیل شده. بیکاری پدرها رو دیده بودن. ندیدن تحرک طبقاتی رو دیده بودن در جامعه‌ای که بانکدارا هر روز داشتن پولدار میشدن. برای همینه که اینکه جوان 18 ساله این همه خشم داشته باشه اصلا چیز عجیبی نیست.
بچه 18 ساله که نه خونه‌ای داره، نه زنی داره، نه بچه‌ای داره، واسه چی اینقدر؟ اون که فقر اصلا تجربه نکرده، فقر خودش رو تجربه نکرده، ولی فقر خانواده‌اش رو تجربه کرده و بسته بودن افق رشد رو که تجربه کرده. این شورش 14 سالگی تحریم ها در ایران و ناتوانی جمهوری اسلامی از فرا رفتن، از بیرون رفتن از حیطه تحریم ها بودش. این شورش تاریک بودن افق اقتصاد ایرانی که نتونست بر مسئله تحریم فائق بیاد، چون به جای اینکه بتونه تحریم رو کلا کنار از تحریم فراتر بره، یه سری دزد و مفخور به وجود آورد به عنوان دلال دور زدن تحریم که خودشون مصیبت دیگری شدن و اقتصاد سیاسی ایران رو گروگان گرفتن. این اتفاقا شورش معناداری است. لازم نیستش که از اسرائیل مستقیما آدم اومده باشه. ممکنه که 10 تا آدم از اونجا آموزش به اینا داده باشن، 10 تا آدمشون رادیکال باشن، ممکنه که 10 تا لاتولوت هم بینشون اومده باشن و غیره. اصلا خیلی واضحه، خیلی واضحه. من یک بار دیگه گفتم بسیار چیزهاست که ما نمیدونیم. بعد وایسیم اگر حاکمیت عقلی داشته باشه بتونه تحقیق تفحص به وجود بیاره، یواش یواش بتونه با آدم‌ها حرف بزنه. حالا الان ما میگیم ملتهبه، ولی یه هفته دیگه تو خود انگلیس هم اون لحظه میگم همه اومدن شورشو محکوم کردن، گفتن اینا سری دزد پدر سوختن، ولی 3 ماه بعد که التهاب خوابید پارلمان انگلیس اومد تحقیق تفحص رو انداخت، توضیح داد که دلیل نفرت بچه‌های سیاه که وسط شورش بودن یکی رفتارش خشونت‌آمیز پلیس با این ایست بازرسی‌هایی که میذاره، بازرسی بدنی، فقیرتر شدن مردم، سوم چهارم پنجم. الان من امیدوارم که اینها بیاد و مستندات بیاد، نه این ویدیوهای ابلهانه با این موزیک‌های وحشتناک پشتش از فارس و تصنیم و صدا و سیما که اصلا هیچ کدومشون نمیتونه کسی رو قانع کنه و توضیح بدن که آقا چی بوده، چند نفر بودن، اگه واقعا نیروی خارجی گرفتید، موساد بوده، چرا اعترافاشون دیده نمیشه؟ اعترافای صورت پوشیده‌ای که هیچ کس رو قانع نمی‌کنه و نمی‌فهمیم. من به عنوان کسی که مطمئنم تو ایران موساد، CIA میخوان دخالت کنن و نفوذ کنن، هنوز از هیچ از این ویدیوها قانع نشدم و همه این ویدیوها رو کنار هم دیگه بذاریم با این موسیقی‌های فجیع، هیچ کدومشون جای این تک ویدیو رو نمیگیره که من میخوام برنامه امشب رو به این اختصاص بدم. خیلیاتون هم دیدید، ولی ازتون میخوام که این ویدیو رو با من ببینید. جوانای مردم، سپر من کجایی بابا؟ سپر بابا کجایی؟ در مقابل تمام ویدیوهایی که در این 2 هفته پخش شد از سمت نیروهای از رسانه‌های رسمی، یک ویدیو 10-12 دقیقه‌ای یک آدمی که در لای جنازه ها میچرخه. من حتی پرسیدم ببینم که کسی آیا انقلتی آورده که آیا مثلا این صدا گذاری شده است یا نه، ولی صدا گذاری شده باشه چیز خیلی عجیبی توش نیستش، حرفایی که میزنه خیلی حرفای عجیبی نیستش و بین جنازه ها میچرخه و دنبال جنازه بچه‌ش. این ویدیو تقریبا توسط همه ایرانی ها دیده شده و به تنهایی به بخش عمده از این روایت رو شکل خواهد داد در نسلی که خواهد آمد. این روایت خیلی پیچیده‌ای نیستش و من اصرار دارم که ما این رو با هم ببینیم، نه به خاطر اینکه حالا الان بخوایم شکل بدیم، برای اینکه این اتفاق باید به رسمیت شناخته بشه. من هر کسی هر چیزی که بخواد بگه، هر کسی هر تهمتی که میخواد بزنه، من میخوام این ویدیو به رسمیت شناخته شه و اگر حاکمیت خردی نداره، چون حاکمیت رو من الان دارای خرد نمیدونم، حاکمیتی که عقلش از علی علیزاده و محمد رضا یزدی‌زاده و یاسر جبرائیلی و سمسامی و 30 تا آدم دیگه که تو این برنامه اومدن داد زدن که نکن، جراحی اقتصادی نکن، فرشاد مومنی از ماها کمتره، با 2.5 میلیون کارمند و 300,000 تا نیروی نظامی و 10,000 نیروی امنیتی و صدها کارگروه چه میدونم فکر تو اتاق وزارت اطلاعات و اینا عقلش نرسید که این کار خطرناکه. من بهش اعتماد ندارم، به خردش اعتماد ندارم، برای من الان نگرانم و من به خرد مردم عادی، به خرد آدم‌های عادی و به ویژه حامیان جمهوری اسلامی، خیلی کسایی که تو این 45 سال هزینه دادن برخلاف تصویر عمومی هم که میخوان اونا رو راندخور و غیره نشون بدن، من تو این سالها فهمیدم که خیلیشون اکثریتشون راندخور نیستن، هم سختی‌های اقتصادی رو تحمل میکنن، هم فوش بقیه رو تحمل میکنن، هم نگاه سنگین مردم رو تحمل میکنن. من میخوام اونها این فیلمو ببینن و ببینن که این باید به رسمیت شناخته شه. این آدم‌ها همشهری‌های ما بودن،
هموطنهای ما بودن. حتی اگر به قول اون آقا زامبی شده بودن هم کی زامبی شده بودن؟ 2 ماه پیش زامبی شدن، 4 ماه پیش زامبی شدن. چرا زامبی شدن؟ چون رها شده بودن، چون حاکمیت که ادعای ولایت داره بر همه اعضای جامعه، بر اینها پدری نکرده بودش. خیلی واضحه، اینها رو رها کرده بود، از نظر اقتصادی رها کرده بود، از نظر سیاسی رها کرده بود. بهشون گفته بود شما تا آخر عمر نمیتونید عضو شورای شهر شید، جایی ندارید. تو صدا و سیما رها شده بودن اینها. وقتی صدا و سیما رو باز میکردن یه دونه آدم شبیه خودشون نمیدیدن کسی شبیه اونها حرف بزنه. خب همه چیز در یک ویترین مصنوعی برای اون بقیه ساخته شده و نگه داشته شده و این آدم ها جدا افتاده و بیرون افتادن. برای من میخوام اتفاقا حامیان نظام، اونهایی که منصفن، مذهبی هستن، به حسین ابن علی اعتقاد دارن، به علی ابن ابی طالب اعتقاد دارن، اونها این ویدیو رو ببینن و اونها راه حلی پیدا کنن، چون اونها میتونن با مسجد محل، با هیئت مذهبی، با ابزارهای بومی این کشور و فرهنگ این کشور میشه راهی برای دلجویی، برای نزدیک کردن بخش‌های مختلف پیدا کرد. میشه راهی برای این پیدا کرد که این کسایی که جنازه هاشون رو اینجوری رو هم انداختش حاکمیت و حتی در تحویل جنازه ها خرد به خرج نداد. چون من تعجب میکنم 3100 نفر، 5000 نفر، هر تعدادی که شما میگید کشته شد، 2000 نفر، 100 نفر کشته شد، شما میتونستید اینها رو در سردخونه نگه دارید. سردخونه هم نداشتید که بعد با یک حرمتی بدن بچه‌های مردم رو بهشون پس بدید. این چه بیخردی است که شما تا روز 18 دی گمان میکنید که اصلا اتفاقی قرار نیفته و بعد یه دفعه که اتفاق میفته شوکه میشید. بعد بچه بسیجی با موتور میفرستید که اونجا بره سلاخی بشه. بعد که میبینید اوضاع خراب شده شروع میکنید چلیک از بالای پاسکا با تیر جنگی. بعد جنازه ها رو هم دیگه تلمبار میکنید، اونجوری رو هم دیگه میفرستید بدون حساب کتاب. بعد تصاویر که میاد بیرون، بعد تازه بسیج میشید که بگین ها قصه تازه اون موقع میسازید که اینا تروریست بودن و غیره. این مجموعه متسلسل از بیخردی اصلا نوبره، یعنی اصلا باور نکردنی و ترسناکه برای همینه که من از مردم حامی جمهوری اسلامی میخوام که به میدان بیان، نه از خود حاکمان که به نظر میاد که به راستی در یک دنیای دیگه سر میکنن و در یک سیاره دیگه و چون خودشون رو هم ملزم به پاسخگویی نمیدونن الان با خیال راحت هم امشب خوابیدن، چون بالاخره سه تروریست بودن، کشتیم، راحت شدیم و چه خطری از سرمون رد شد، چقدر میتونه خطرناک باشه و غیره و غیره. جوانای مردم، سپر من کجایی بابا؟ سپر بابا کجایی بابا؟ جنایت جمهوری اسلامی، سپر بابا کجایی؟ روشون نوشته سپر بابا، خدایا سپر بابا کجایی؟ بابا سپر کجایی بابا؟ لعنت به خامنه‌ای حرومزاده بیاد. حالا من از این فوش‌ها خیلی ها ممکنه بهشون بر بخوره، خیلی ها بهشون چند به توهین شه، ولی بالاخره این شرایطی که من اینجا اتفاقا از آدم‌هایی که خیلی هزینه دادن برای اینکه یک نظام بومی مستقل در این کشور به 47 سالگی برسه، از اونها میخوام که تا این رو با صبوری ببینن، برای اینکه اونهایی که بچه دادن برای این حکومت باید بفهمن که آقا این کسی که بچهش 22 سالگی 18 سالگی رفته بیرون به هر شکلی، رضا پهلوی گفته بیا بیرون، هیجان داشته و بعد توی فرداش نیامده، این میتونه این مجاز کرفوشی خاص بده. الان بحث این نیست، بحث اینه که این تصاویری که ما تا 2 هفته پیش تصور نمی‌کردیم تو ایران اتفاق بیفته، تصاویری است که ما حداقل به این شکل تو خود سوریه هم ندیدیم که این تعداد جنازه بغل هم دیگه باشه. این جنایت خامنه‌ایه، این کشتاریه که 18 و 19 مرتکب شده، این جنایت جمهوری اسلامیه. ببین سپر زده روی سپر زده، ببین سپر زده اینجا اونجا هم جنازه هست.
آخه بمیرم الهی خدایا کربلا اینجاست مردم وای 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 این یکی از مخاطبان نوشته که پدری که دنبال پسر کشته شده میگره موبایل دستش نمیگیره. خیلی واضحه. خب نمیگیره، اصلا این پدر نیست اصلا این، ولی این عکس‌ها که واقعیه، این جنازه‌ها که واقعیه، 3100 تا که واقعیه. که خب الان شما دارین با چی میجنگید؟ با چی دارید میجنگید؟ اینکه یک دونه از این تصاویر، یک از این خانواده‌هایی که اینجا هستن، یک دونهشون رو شما در صدا و سیما ندیدی که بگی آقا پسر من معترض بود. خب معترض بود و به ناحق آقا تیر جنگی خورد. مگه میشه این 3100 تا، مگه میشه تک تک این جنازه هایی که اینجا هستش، خب مگه میشه هیچ کدومشون بی صدا باشن؟ یک دونهشون در صدا و سیما در جایی خب موجودیت نداشته باشن، به رسمیت شناخته نباشن. اینها یعنی چی؟ همشون زامبی ان؟ اینها همه اون زامبی ها و جن هایی هستن که آقای سهیل کریمی گفت و اصلا حقشونه که اینها واقعا تو این بسته‌بندی ها باشن. خب اگر به این فکر کنید آغاز نابودی ایران. این چرا؟ چون این 3000 تا، این 4000 تا، این 5000 تا، 2000 تا، هر تعدادی که هستن اینها الان رفیق دارن، دوست دارن، خانواده دارن، قبیله دارن و این قبیله ها الان ترسیدن. ممکنه که الان با این اتفاقی که افتاده 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه کاری هم نکنن، ولی ممکنه که 3 ماه دیگه باز برگردن، 6 ماه دیگه باز برگردن و این بار با انتقامی 3 برابر برگردن. اون شهر ازنا، شهر آبدانانی که شما دیدید، شهرهایی بودن که در زندگی آزادی ازشون کشتی گرفته بودن و این بار به جای اینکه بترسن بگن نریم دیگه کشته میگیرن، 10 برابر اومدن بیرون. سوریه همینجوری ساخته شد، داعش همینجوری ساخته شد، خب به همون شکل ساخته شد. من به همون شکل که به همون شکل که به اپوزیسیون میگم که در تخیل خودشون از بسیجی‌ها کشته میگیرن، میگن میکشیم، جزغالت رو میکنیم و غیره و تنفر ساخته میشه و بعد بترسن، چون حالا به قول معروف همچنان منسجمترین نیروی ایران، نیروی حامی جمهوری اسلامی، هنوز میلیون ها نفر حامی سرسخت داره. خیلی از اینها نیروی هستن که آموزش دیده هستن و تازه اعتقاداتشون خیلی سخت‌تره و اونا فکر می‌کنن بکشن بهشت هم میرن. برای همینی که من به دو طرف دارم میگم اینکه این جنس نفرت تهش یک نابودی تمام عیاره. ببینید قبلا اتفاقا من به اساس میگم خیلی چیزاست که من نمیدونم، من نمیدونم در داخل این کیسه ها چه خوابیده، طرف بیگناه مطلق بوده، یه خورده گناه داشته، شلیک کرده نکرده، اینها تا تحقیق تفحص نشه که احتمالاً هیچ وقت در چنین کشوری نخواهد شد، کسی نمیدونه. و من چیز میدونم، اون تصاویری که مرتب رسانه‌های نزدیک به نظام نشون میدن و میخوان بگن که اینا خشونت داشتن، اتفاقا همون نشون میده که دیگه اون جنس خشونت در انحصار حاکمیت نیست. یک بخشی هر چقدر کوچک شما بگید از جامعه هست که حاضره که این سطح خشونت انجام بده و این یعنی آغاز نابودی. سوریه اسد سالها کشت، اسد در زندانهاش، در زندان سیدان بود اگه اشتباه نکنم، آدم‌ها رو سالها نگه می‌داشت، همه کار می‌کرد. لحظه‌ای که اپوزیسیونش از خودش بدتر شد بود که از سوریه به اون حالت اتفاق افتاد. خب و این برای همینه که وقت رجزخوانی نیست، وقتی که یک لحظه توقف و فکر کنیم که آیا این لازم بود این اتفاق بیفته یا اینکه نه غیر ضروری بود. بعد وقتی نگاه می‌کنیم که چقدر آسان این اتفاق غیر ضروری انجام شد و انگار اصرار داشتن که انجام شه، بعد وحشت میکنیم. چون اون کسایی که با تصمیم هاشون به همین راحتی جامعه رو به این لحظه انفجار رسوندن، ممکنه یه بار دیگه هم برسونن. و من تا این لحظه هیچ نشانه‌ای ندیدم که تغییری باشه، نه در بحث اقتصادیش، نه در بحث سیاسیش، نه در هیچ بحث دیگری. توی این 2 هفته ندیدم که از این کسی عبرت گرفته باشه. اینا خانومن تفلکا. اینجا این جزو لحظاتی است که ما انسان ایرانی رو، بدن انسان ایرانی رو تبدیلش کردیم به این شکل.
به این چیزی که رو زمین میتونه بیفته، مثل لاشه حیوانات در قصالخانه. و این من میخوام به شما بگم که این ته نداره. مسیر بعدی این لحظه ها، این آدم هایی که دارن این رو میبینن و مخالف جمهوری اسلامی هن، در پشت ذهن خودشون، در اون نفرت خودشون الان بسیجی دارن اینجا میبینن، دارن میگن که ما روزی رو باید به وجود بیاریم که این تعداد جنازه 10 برابرش بسیجی حامی جمهوری اسلامی رو زمین ریخته باشه. و اینجاست که انسان تبدیل به ماشین نفرت میشه. انسان داعشی از هیچ جا ساخته نشد. بریم اون کتاب هادی معصومی زاده رو بخونیم ببینیم که داعش از کجا ساخته شد. خیلی خیلی سریع داعشی ها، خیلیشون کشاورز و برقکار و آدمای عادی بودن، توی واژه خیلی خیلی کوتاه چند ماهه به داعش تبدیل شدن. داعشی شدن اصلا کار عجیبی نیستش. این تصاویر دیدنش داعشی سازه و این جنس نفرت هست. این جمله معروف ماکیاولی است که هر حاکمیتی حق دارد که ایجاد ترس کنه و انحصار ترس در اختیارش باشه تا بتونه بر آحاد جامعه حکومت کنه. اما وقتی که ترس به نفرت تبدیل شه، باعث میشه که جامعه اصلا بپاشه، چون نفرت باعث میشه آدم‌ها بر ترس خودشون غلبه کنن و بعد به خیابون بیان. اون کسی که داست دستش بود، کسی که چاقو آشپزخونه از خونه آورده بود، همون صحنه‌های خیلی کمتر از این رو قبلا دیده بود و به اون نفرت رسیده بود. وای به حال کسایی که این صحنه‌ها رو دارن میبینن و وای به حال موج بعدی کسانی که به خیابان خواهند آمد. بترسید از کسانی که در موج بعدی به خیابان خواهند آمد، چون اونها دیگه با داس و با چاقو آشپزخونه به خیابون نخواهند اومد، با مسلسل به خیابون خواهند اومد و غیره و غیره. و همینه که این رو من واقعا میگم، این رو صمیمانه میگم که تا این لحظه تو این 2 هفته یک جمله از صدا و سیما من ندیدم که خانواده های اینها رو، اطرافیان اینها رو حداقل نیازاره، بهشون اون نگاه توهین‌آمیز رو نکنه. خب ما سالها در جدال گفتیم که بترسید از لیبی و از سوریه و این همه گمان کردن که ما داریم اینجا ترس میکنیم در جامعه، که یعنی هر چیزی که در جمهوری اسلامی هست رو تحمل کنید که سوریه و لیبی نشین. نه، ما حرفمون این بود که بترسید از اون لحظه‌ای که هیستریای جمعی اتفاق میفته، همه به اون لحظه جنون میرسن که دیگه هیچ چیز جلوی چشمشون نمیبینه و همه خط قرمزهای ملی فرو میپاشه و آدم‌ها میگن که آقا از آمریکا میشه کمک گرفت، از انگلیس و از اسرائیل هم میشه کمک گرفتش. خب ولی من برعکسش هم میخوام بگم این یک روی دیگه هم داشت. من به جمهوری اسلامی میگم، به حاکمیت میگم بترسید از سوریه و لیبی، بترسید از این که مثل سوریه و لیبی شه از اون اتفاق، چون شما هم نصیبی نخواهید برد. خب شما هم نصیبی نخواهید برد و برای همینی که بترسید از این که فقط تنها ابزاری که در جعبه ابزار حکمرانیتون دارید استفاده از خشونت حداکثریه. بعد حالا امروز رئیس نویه سردار از نوپا اومده داره میگه برای ما اقتدار پلیس خیلی مهمه. حالا تو همه این ماها ما دیدیم که آقا به هر شکلی اقتدار پلیس تو این کشور لکه‌دار شد. ماشین آخرین مدل اومد راه رو بند آورد، خب رقصید و به پلیس راه هم دنده عقب میره، به پلیس میگه دارم چه اشکال داره. اون یکی اومد پلیس رو کتک زد. اون یکی اونجاها اشکال نداره که اقتدار پلیس از بین بره، کشور تقریبا لیبرتاریان اداره میشه با آزادی کامل و غیره. و بعد اینجا دفعه یا حتی همین 12 روز انگار پلیس نبود، هیچ گونه توضیحی نبود، بعد یک دفعه یه اقتدار اینجوری میخواد بیاد. این اقتدار نمیسازه، این ضد اقتدار میسازه. این اقتدار نیستش. همه حرف من اینه که حاکمیت ها حق دارند اقتدار بسازند، حق دارند از قوه قهریه استفاده کنند. این مزخرفات اپوزیسیون هم نپذیرید. همه کشورها وزارت اطلاعات دارن، همه کشورها پلیسشون میکشه. همین الان تو مینیاپولیس نفر بعدی رو هم کشت آیس. خب و همین هم هستش که آمریکا کشور الگوی ما نیستش، همینجوری داره توش نفرت بیشتر میشه. برای همینه که از ابرقدرت بودن به زودی به هیچ تبدیل خواهند شد. ولی من منظورم حرف اینه که اقتدار و قوه قهریه رو چجوری میخوای استفاده کنی؟ میخوای با چه عقلی استفاده کنی؟ اگه فقط قوه قهریه داشته باشی آغاز نابودی است. اسدی که فقط قوه قهریه داشتش و به اون شکل استفاده کردش. خب و این جنازه ها همچنان ادامه داره. خب
سر اینو. میگم من اصلا هیچ پرسشی ندارم. من تنها پرسشم اینه که چی میشه که حاکمیت جنازه رو کف زمین میریزه؟ چی میشه که 4 تا آدم نمیتونه بذاره اونجا، خانواده رو برن تو دلجویی کنن، یک آرامشی بهشون بدن، تک تک خانواده ها بهشون جنازه ها رو تحویل بدن، بهشون عکس‌ها رو نشون بدن، بیان اونجا؟ چی میشه که اصلا من میگم همه رو موساد کشته، ولی همین نحوه تحویل جنازه یک از عجیب ترین، غیر انسانی ترین، ابلهانه ترین، ضد حکمرانی ترین اعمالی است که میتونه به تشدید چرخه خشونت برسه. چقدر باید یک حاکمیتی احمق، چقدر یک حاکمیتی باید به قول معروف بدون خرد، بی خردی تا کجا که شما جنازه رو اینشه، مگر اینکه مثلا هم داشته باشه بگی آقا ما این کارو میخوایم بکنیم، مگر اینکه انقدر به قول معروف ترس باشه که بگی آقا برای اینکه جمعش کنیم بریز کف خیابون که آدما ببینن بترسن که اگه تو خیابون بیان دفعه بعد چی میشه. ولی من سوال میکنم از شما، دفعه قبل که این چیزا رو نشون دادی به صورت آشکار، به کجا رسیدی؟ دفعه قبل از اعدام مجید شکاری اگه موفق شدی خب الان نباید اتفاق میافتاد دیگه. مجید شکاری رو که اعدام شد 3 سال پیش، چی میشه بعد از 3 سال 30 برابر اون دفعه آدم میان؟ چی میشه که از حداقل مثلا سری خواسته معقول و غیره میرسن به این که آقا ما خواهان بمباران ایران توسط ترامپ و طرفداری رضا پهلوی میرسن؟ این مسیر چجوری تو این 3 سال طی میشه؟ چجوری طی میشه؟ از نیروی امنیتی میپرسم. تو اگر دفعه قبل موفق بودی با نشون دادن این سطح از خشونت، الان این دفعه هم موفق خواهی بود، ولی دفعه قبل موفق نبودی. برای همینه که من به همون شکل که پیش بینی کردم دفعه قبل که چه اتفاقی میفته، میخوام برای شما پیش بینی کنم که این بار چه اتفاقی میفته. ما هیچ وقت تصویری از 17 شهریور ندیدیم، خب ولی نسل من که دهه 50 بزرگ شدم، وسط دهه 50 به دنیا آمدم و تو دهه 60 بزرگ شدم، 17 شهریور میدان ژاله خون شد، خون جنون شد، خون جنون شد. خب اون با آهنگ معروف چاوش ساخته حسین علیزاده و فکر کنم شعر ابتهاج باید باشه، درسته؟ و این یک نسلی رو به شکل داد. حالا اینکه چند نفر در ژاله بودن و غیره، این من همون روزم گفتم این 10 برابر میدان ژاله است. این تعیین کننده مشروعیت جمهوری اسلامی است و من نمیبینم در جمهوری اسلامی که کسی بیاد بگه آقا ما باید به این یک معنی بدیم. این قصه ای که با خیال راحت میگن همه تروریست بودن، بچهای ما رو کشتن و غیره، که توش اونورم هست. من اونورم میتونم شما نشون بدم در کشتن بچهای بسیجی بیاید، این از چشم بسیج خود این هم هست، ولی این تمام ماجرا نیستش و هیچ جا این من همه حرفم میشه این دو جزیره جداگانه بودن، این که آقا قربانیان که از معترضین بودن یک روایت دارن و این صاحب روایتشون فقط ایران اینترنشناله که 30,000 نفرشون میکنه و اینو بحث میکنه به تقاضای بمباران و این برام صدا و سیما فقط قربانیانش بسیجیان. هیچ معترضی تو صدا و سیما قربانی نیست. مگه میشه؟ این تصویر از دل نیروهای بسیجی گرفته شده. حالا من از بیشعوری حکمرانی و بیخردی حکمرانی در انداختن جنازه بچهای مردم کف خیابون گفتم، از بیشعوری رسانه‌ای این نظامی که این همه پول میگه، 35,000 میلیارد تومان صدا و سیما، 8,000 میلیارد تومان اوج اون، 7,000 میلیارد تومان سازمان تبلیغات اسلامی، اون یکی فلان، این همه سایبریان. این ویدیوها رو شما من ببینید، سطح این ویدیوها از ویدیوهای سال 88 پایین‌تره. خب یعنی همین گفتم، همین سپهر بابا یه آدمی داره راه میره، نه موسیقی پشتشه نه چیزی، و من کمتر کسی رو میبینم که این ور با این فیلم ویران نشده باشه. و این شما ویدیو هم همین موسیقی پشتش ببین، سطح شعور سازندگان این ویدیو به درد سطح شعور جامعه ایران نمیخوره. خیلی واضحه نمیتونه از دل این بحران بیان بیرون. حتی جایی که بسیجی افتاده رو نمیتونن روایت کنن. این فیلم اکشن میبینه.
بسیجی تقریبا 18 ساله است که متاسفانه گیر کرده بین اغتشاشگرا، به صورت بسیار وحشیانه کتکش زدن، به شدت مجروح شده. یعنی حجم کتک‌ها و ضرباتی که بهش زدن بسیار بالا بوده. تمام بدناش زخم از ناحیه پاهاش گرفته تا دستش و اینا، خیلی پارگی‌های وسیع تو ناحیه دست و پا داشته که حالا بعداً بخیه شده. بوناش که کامل دهانش فکش تخریب شده. هیچ کسی که وسیع پارگی زیر چشمش، پارگی کتف داره، پارگی تصاویر مبهم شده. شما خودتون مقایسه کنید این رو با اون باز ماجرای سپهر. حالا در هر صورت ولی اتفاقا این قضیه دردناک اینه دیگه، یعنی اینکه این خشونت دو طرف است الان و هر دو طرف دارن از هم دیگه دور و دورتر و دورتر و دورتر میشن و این فاجعه همینجاست. اینجا اتفاقا یعنی من احساس میکنم که در خیلی پایگاه‌های بسیج هم با دیدن این فیلم ها دارن پر از نفرت میشن و در دفعه بعد با خیال راحت‌تر دستشون روی ماشه خواهند گذاشت. یعنی احساس میکنن که اون طرف واقعا زامبی‌های جن‌زده‌ای هستن که همشون هم تروریستن و از موساد دارن اداره میشن و اگر این بار 3000 نفر کشته شد دفعه بعد قشنگ میتونه 30000 نفر کشته شه. نفرتی که در دو طرف داره خودش رو تشدید میکنه و هیچ نیروی عاقلی نیست. یک نیروی اون طرف به اسم رضا پهلوی که با افتخار در حد یک دلال آلوده کثیف از اینجا به اونجا میره و میگه بمب‌ها رو بردار بیار بریز، بمب‌ها رو بریز، مردم تو خیابون باشید. من کنتراتم با آمریکایی‌ها اینه که 50000 تا کشته براتون میارم، 50000 جنازه رو بیارم. آمریکا گفته حمله میکنم. الان آمریکا مطمئن نیست که تعداد جنازه‌هایی که تونستم بسازم کافی باشه. بیشتر برین تو خیابون، بیشتر کشته شید، بیشتر کارهای عجیب کنید و غیره. و من عقل من میرسه، میدونم وقتی ترامپ میگه که go and take their institutions و نهادهاشون رو بگیرید، داره دستور میده که به پاسگاه حمله کنن. من میتونم بفهمم چه اتفاقی داره میفته. میفهمم که اون لحظه کاری میکنن که به قول معروف هر حکومتی دستش رو ماشه بره. من میفهمم این رو، من عقلم میرسه و از امنیت هم از شما حداقل بیشتر میفهمم. مفهوم امنیت در فضای سیاسی غیر حزب اللهی و فضای سیاسی مدرن ایران سال 94-95 توسط من و همفکران و دوستانم اضافه شد. مفهوم امنیت ملی و باز تعریفش به عنوان یک امر فلسفی توسط ما ساخته شد. اون کسانی که با شناعت، و من واقعا نمیخوام توهین کنم، در اینجا جرئت میکنن که بگن تو امید دانا شدی، من واقعا درام باز کنم. امید دانا کسی بود که از دل سازمان فرنگی اوج و قرب بیرون اومد. من از هیچ سازمان بیرون نیومدم جز از تاریخ انقلاب ایران. فرق من با شما اینه که شماها خریدنی هستین، همین کسایی که سایبری پیام میذارن و من خریدنی نیستم. امثال من خریدنی نیستم، همونطور که رضا فانی-یزدی، اون یکی همه کسایی که از دل این ریشه های انقلاب اومدن خریدنی نبودن. خب و فرق اینه، اونه که اون کسی که در اون بالا رفت اونها رو آورد و الان خیلی زیادن. من بیشتر میگم خدای رائفی پور رو کی برداشت آورد، اون یکی رو کی برداشت آورد، این جنس اندیشه تو ایران رو کیا ساخته، همین ندیمی رو کی آورده، اون یکی اخبار رو سوریه، پول ها این از کجا میاد؟ رد پول ها رو بگیرید تا بفهمید که پروپاگاندایی که بود چیه. من چون پروپاگاندامون نبودم همیشه به یک چیز اعتقاد داشتم: استقلال، آزادی، عدالت اجتماعی. خب برای همینی که نه، امنیت ملی رو ما خیلی بهتر از شما میفهمیم و برای همینی که معتقدیم که حاکمیت داره امنیت ملی رو به شدت به خطر میندازه، داره به شدت به خطر میندازه و داره عملاً با بیخردی و با ناتوانی از فهم پیچیدگی وضعیت ما رو به سمت چرخه تشدید وحشتناک خشونت میبره. خب و اینجاست که من میخوام به شما بگم که چگونه این بار این اتفاق افتاد. ولی قبلش من میخوام شما نشون بدم که بخیه شده، پوست سرش کامل کنده شده، ناحیه سرش به شدت ضربه دیده، یه آسیب خیلی شدید تو ناحیه مغزش و کلیه دیده که هوشیاری نداره، کماست، به خاطر تخریب شدید عضلات کلیه‌اش از کار افتاده. و بچه‌های 18 ساله بسیجی بدون هیچ چیز و به خیابون فرستاده شدن به عنوان گوشت دم توپ برای اینکه پسر شمخانی بتونه توی دبی، توی جاهای مختلف، توی مسکو سوار کشتی خصوصی شه، برای اینکه پسر مدلل بتونه کشتی خصوصی بخره. خب این فاجعه است. من اینجا برای همینه که وحشت میکنم که بچه‌های طبقه کارگر حامی نظام و بچه‌های طبقه کارگر دشمن نظام اینها رو به عنوان گوشت دم توپ جلوی مقابل همدیگه بذارن که اولیگارشی ایران بتونه 120 میلیارد دلار فقط در این سالها از ایران خارج کنه. و من اینجاست که میخوام بگم بیخردی. از این آبان 98 که انجام شد، مثل همین امروز همه اومدن گفتن که اینها مزدورن و اینها از الاهوازی پول گرفتن و اینها همشون تروریستن و غیره. و بعدها مدتی بعد
که چند تا بچه اتفاقا حزب اللهی یه خورده با جنم، یه خورده با شرف و یه خورده نترس تونستن با دوربینشون پاشن برن و توی ماهشهر با آدمای معمولی حرف بزنن. یه دفعه تصویر عوض شد. همون میلاد گودرزی اون موقع با آوان تیوی رفتش نمیدونم با ماهشهر که مصاحبه کرد، یه دفعه ما دیدیم که نه، آدم‌های معمولی بودن. ببینم که من اینو پیداش میکنم، این تصویره ببینم. و آدم‌های معمولی بودن که اینها کم آورده بودن، از گذران زندگی کم آورده بودن و ترکیده بودن، منفجر شده بودن. خب و الان هم من امیدوارم 4 تا آدم شریف پیدا شن که بر ترسشون غلبه کنن، این روایت‌های دیو ساختن از معترضین رو بذارن کنار و اجازه بدن که صدای اینها شنیده شه، اجازه بدن که معترضین صداشون شنیده شه و بتونن حرف بزنن و صداشون بیاد بیرون. ببینید همین الان کلی از این کسانی که کشته شدن، یکیشون من دیدم که فلافل فروش بود، اون یکی گل فروش بود، اون یکی دست فروش بوده. خب یک بار دیگه ما رفتیم و مستضعفین رو، یه بخششون رو و اون طبقه متوسطی که حالا میگه طبقه متوسطه ولی از نظر افق اقتصادی اون هم کاملا فقیر شده و هیچ چیزی نداره رو به فقر کامل رسوندیم، به بیچارگی رسوندیم. وقتی آمدن تو خیابون حمله کردن، کار رو به اینجا رسوندیم که جنازه هاشون اون کف زمین باشه و یک نفر نمیتونه بگه. و من چرا میترسم؟ چون اون موقعی که اتفاق افتاد و بعد امثال گودرزی اومدن اون ویدیو رو از ماهشهر دادن بیرون که دیدین که میگه به اینجامون رسیده، خیلی‌ها گفتن که آقا ممکنه که راه حلی باشه، ممکنه که عقل نظام برسه. ولی از اون موقع تا حالا بنا به گفته دکتر حسین سمسامی، استاد دانشگاه شهید بهشتی و نماینده مجلس جمهوری اسلامی، از اون روز سالا 120 میلیارد دلار از ایران سرقت شده و از کشور دلار خارج شده و برنگشته. نه توسط طاغوتی ها، نه توسط مثلا کرواتی ها، نه توسط همین شرکت‌های خصولتی که خیلی هاشون تهش میخوره به نهادهای امنیتی، بنیادها و 120 میلیارد دلار. یعنی از اون موقعی که 220 نفر، حداقل 270 نفر توی فقیرترین بخشای ماهشهر و تهران و اصفهان و شیراز مثلا این جنازه ها کف زمین ریختن، تا امروز به جای اینکه حاکمیت بگه من پیام رو گرفتم، درست رفتار میکنم، باز بیشتر غارت شد. صد رحمت به هاشمی رفسنجانی، وقتی که تو اسلام شهر آدم کشت و مردم قیام کردن، هاشمی رفسنجانی برگشت از مسیر تعدیل ساختاری و قیمت دلار دیگه دست نخورده باقی موند. صد رحمت. ولی ما از زمانی که توی آبان 98 آدم‌ها رو کشتیم، و این حرف من نیست، حرف محمود صادقی، نماینده سابق مجلس، در برنامه 13 اپیزود 13 جدال که برای اولین بار اینجا مطرح کرد که علی شمخانی رئیس شورای عالی ملی اومد به مجلس و در جلسه خصوصی گفتش که ما شلیک کردیم، ولی من گفتم به سر نزنید، به زانو بزنید. خودشون گفتن تیر جنگی به زانو. خب و این تیر جنگی ها بعد وقت بالا خورد و حداقل 270 نفر اونجا کشته شدن و ما با جنگ درس بگیریم غارت سنگین تر شد. و همینی که لحظه خطرناکی است و لحظه است که من فکر می‌کنم که لحظه است که اگر بدنه بیدار نشه ما به جایی نخواهیم رسید. این عزاداری یکی از این هاست. خب من دیدم که توی گرگان بود، فکر کنم گل فروش بودشی. اینجا شهرهایی که داره فرو میفته، اینجا شهرهایی که یکی بعد از دیگری داره فرو میفته و اعتقادشون به نظام که چه عرض کنن، حتی به یعنی از توی همین مراسم حداقل 10 تا آدمی میاد که حاضره که دفعه بعد اسلحه برداره. این تصاویر رو ببینید، این تصاویر یارگیری و سربازگیری برای مرحله بعدی جنگ. خب
و من میگم من این رو برای حاکمیت نشون نمیدم که به نظر چشماش الان بسته است، اگه نبود چنین فاجعه اتفاق نمیفته. من اینو برای بچهای معمولی نشون میدم، من برای بسیجای دانشجویی نشون میدم، برای حوزه علمیه 4 تا طلبه‌ای که دیدم این روز تو این سالها که با موتور گازی این ور اون ور رفتن، برای آدم‌های مذهبی عادی نشون میدم که شکمشون به پول حرام آلوده نشده، برای مردم عادی نشون میدم که هنوز به قول معروف این وسط هستن و میتونن به خشمشون غلبه کنن، که این آدم‌های رها شده که هیچ جایی هم در گفتار رسمی ندارن، در صدا و سیما بچه‌هاشون تروریست میگن، اینها رو اگر شما در نیابید، از دل اینها سرباز میاد برای جنگ بعدی، از دل اینها سربازی میاد که رضا پهلوی که چه عرض کنم، ابوبکر بغدادی هم اگر بیاد بگه به فرمان ممکنه بیان بگن، برای اینکه نفرت، برای اینکه خونخواهی در غیاب دادخواهی فاجعه است، میتونه اشکال خیلی خیلی تباه و تیره و عجیب غریب به وجود بیاره. تروریست به وجود بیاره. تروریست چیز عجیبی نیست که، تروریست شهروند عادی است که احساس میکنه امکان دادخواهی براش وجود ندارد. تروریست من و شما هستیم وقتی که همه امکانهای دادخواهی از ما سلب میشه. حالا چند تا من کامنت رو به شما رو میخونم. یکیشون میگه که من این کامنت هایی که 4 تا انتخاب کردم، اولش میگه که آیا علیزاده شما در کشوری زندگی میکنین که خیلی خوبه، یا شما جرئت ندارین که کلمه راجع به حکومت لندن صحبت کنین که فاسدترین و 2/3 دنیا رو مال خودشون کردن و کسی اعتراض کنید نابود میشه. نه ببینید، این مزخرفات مال عقل ناقصه. خیلی عذر میخوام از شما، من به عنوان کسی که ضد استعمار، ضد امپریالیسم و غیره هستم، میگم مغز شما این حرفا از دل همین قصه های پورمسعود، از قصه هایی میاد که مال عقل ناقصه. عقل سالم اینو نمیگه. نه، کشور انگلستان یک حکمرانی عقلانی داره که توش هم جهان رو استعمار کرده، هم تو داخلش به طبقه کارگر خودش ظلم میکنه، ولی حکمرانی داره که میتونه این ظلم رو طوری انجام بده که نترکه. برای همین است که 400 سال دوام داشته و شما ممکنه 47 سالتون به 48 سال نرسه، یا اگه برسه با یه هزینه‌ای برسه که همین جوری میشه، سال به سال جی دی پی پایین‌تر میاد. همین الان که من دارم با شما حرف میزنم، فرار سرمایه همین اولیگارشی که به خاطرش بچه‌های مردم رو زمین افتادن شروع شده. همین الان شروع شده. کسایی که این جراحی اقتصادی تحمیل کردن خودشون الان مشغول خروج سرمایه‌اند. در انگلستان در سال 2008 و 2009 که بحران اقتصادی شد و طبقه اشراف زیادی خورد و بالا کشید، نظام سیاسی احساس کرد که خطرناکه، جامعه ممکنه شورش کنه و عصبانیه. سریع چیکار کرد؟ سریع شروع کرد یک سری باج‌هایی رو به جامعه داد. در مجلس انگلستان تحقیق تفحص را افتاد از MP ها یا نماینده مجلسایی که خرج اضافی کرده بودن و بعد معلوم شد که مثلا یکیشون مثلا برای تمیز کردن استخرش 500 پوند چیز کرده بودش، فاکتور داده بود، فلان داده بود. سعی کردن که خشم اجتماعی رو یه جوری تخلیه کنن. بلافاصله نظام بانکی رو مجبور کردن که خونه‌هایی به مردم بفروشه که بخشش مال بانکه، یه بخشش ولی تو حداقل میتونی مثلا با 10,000 پوند صاحب خونه شی. خب نظام سرمایه‌داری غرب فرقش با شما تازه به دوران رسیده ها اینه که بلد چگونه سوار مردم شه که مردم سواری بدن، نه اینکه مردم شروع کنن به اینکه داری منو میکشی و قیام کنن. این فرقشه. نه، تو انگلستان حتما میتونی تو علیه سیستم صحبت کنی و هنرش اینه که این صحبت کردن تو میتونه تأثیری نداشته باشه، ولی حتما میتونی صحبت کنی، هیچ اتفاقی هم برات نمیفته. علیه اسرائیل هم میتونی صحبت کنی، میتونی 1 میلیون نفر تو خیابونم بیاری. حالا راههایی پیدا میکنی در این لحظاتی که تو رو خنثی کنه، یا مثلا از پشت بیاد مثلا چه میدونم
نمیدونم از کارتو ازت بگیره، برای سختی به وجود بیاره. ولی من تو انگلیس تو این 26 سالی که زندگی کردم ندیدم که این تعداد جنازه کف خیابون بریزه. مزخرف نگید خب و سرتون از زیر برف بیارید بیرون. شماها میتونید ایران رو سوریه کنید. شما رو که میگم نه، من به نظرم شما بعد احتمالاً از یه جایی بهتون دارن اسکریپت رو بهتون میدن چی بگید. خب این جنس کار سایبری مرگ ایرانه. پول بودجه رو، پول بیت المال رو خرج این جور کار سایبری نکنید. دومی، علی علیزاده کنار شریفی زارچی نشسته. خیر، شریفی زارچی از جنس کسانی است که از دل جمهوری اسلامی اومده بیرون. جایزه‌شو تقدیم آقای خامنه‌ای کرده. من در کوی دانشگاه اومدم وایستادم، اصلا اون موقع من در خانواده به وجود من که ربطی ندارم، من به عنوان غریبه اومدم گفتم آقا اگرچه ما هیچ حقی در جمهوری اسلامی نداریم، اگرچه ما میدونیم جمهوری اسلامی چقدر توش فساد هست و غیره، از نظر فلسفی در این منطقه آشوب زده داشتن حکومت بد و فاسدی به اسم جمهوری اسلامی بهتر از نداشتن حکومت است. این جمله من از سال 96 بوده به عنوان یک غریبه، یک تبعیدی، یک خارجی. خب به هیچ وجه هم جز این چیزی نگفتم. همزمان هم گفتم آقای خامنه‌ای معمار بزرگ امنیت ملی ایران، سیاستش در منطقه، سیاست دفاعی، سیاست موشکیش، سیاست پهپادیش همه قابل دفاعه. سال 98 هم گفتم آقای خامنه‌ای که در سیاست منطقه‌ای داره راه درست استعمار ستیزی میره، در سیاست داخلی چرا بغل غارتگران وایساده؟ 98 گفتم، 400 گفتم، 401 گفتم، حالا هم دارم میگم. بنده هیچ وقت از جنس شریفی زارچی نبودم. شریفی زارچی باید از دل راندخورای جمهوری اسلامی میاد بیرون. من چون هیچ وقت راندخور نبودم، پدرم راندخور جمهوری اسلامی نبوده، خانواده‌ام نبودم، اصلا نمیتونم شریفی زارچی شم. شریفی زارچی شماها میشید که از دل راند میاد بیرون. خب ماها مردم عادی غیر خودی از بچگی غیر خودی بودیم. تو مدرسه میگفتن آقا رفتی خونه اونجا نگی که بابات کیه ها، بفهمم بابات کیه، میریزن تو خونه باباتو میگیرن و میارن زندان میبرن. ماها غیر خودی بزرگ شدیم، برای همینه که هیچ وقت شریفی زارچی نمیشیم. شریفی زارچی از شماهاست. عذر میخوام خب، ولی دارین منو عصبانی میکنین که من مجبورم اینها رو بگم. این کامنت بعدی میگه آقا مردم نزده میرقصن، یاد میگیره از این حرفا نزن لطفا. نه، مردم که به حرف جدال گوش نمیکنن، که مردم رو رها کردند نزدیک 10 سال 15 سال به 17 سال به بی بی سی فارسی، نزدیک 16 سال به من و تو، نزدیک 10 سال به ایران اینترنشنال. این هم پول گرفتن، بودجه گرفتن، یک دونهشون نتونستن یک دونه چه میدونم کار رسانه‌ای کنن که اینها رو حداقل تخفیف بده. درون نظام هم مسیر اصلاحات نبود که بتونه اونها رو خنثی کنه و غیره. با حرف منم نمیزنم، حرف من ولی برای اینه که مردم نه اینکه برقصن، برای اینکه یه مقدار فضا آروم شه. اگر بدنه حامی نظام بیاد و شروع کنه دلجویی کردن، بدنه حامی نظام شجاعت به خرج بده، شده توی کانال یوتیوب، توییترش، توی اینستاگرامش بگه آقا من همدلی میکنم، من با معترضین همدلی میکنم، خب بیاد بره کنارشون، بره در خونهشون، بیاد اصلا چند تا از این نفری که کشته شده الان از نظر اقتصادی مشکل دارن، چند تاشون برای خانواده‌ای که باقی موندن برای پول شبشون موندن. تو محله ها بالاخره آدم‌ها اینا رو میشناسن. کاری که داره صدا و سیما میکنه داره اینها رو غریبه میکنه، تروریست میکنه، طوری که تو محلم اینها فکر می‌کنم مثلا اول انقلابه، اون طرف مجاهده، دیگه هیچ کس باهاش حرف نزنه. توازن الان متفاوته. الان این جداسازی‌ها محله رو دو قسمت میکنه، بعد محله بره به هم دیگه بجنگه. من همه حرفم اینه که عاقل محل، بزرگ مسجد محل، توی هیئت محل وایسن بگن آقا هر دعوای سیاسی بوده یه دعوا بوده، ولی این خانواده‌ای که باقی مونده این عزاداره، خب ما میریم کنارش وای میستیم. ببینید یه نفر به من گفت که این اتفاقی که افتاده شبیه تابستان 60. خیلی هم با این گفت همونطور تابستان 60 باعث شد که ما پوست اندازی کنیم، این دفعه هم همینطوره. برادر من تابستان 60 90% جامعه حول ایران بحث جنگ میهنی و رهبر کاریزماتیکی به اسم آقای خمینی بودش. خب الان توازن متفاوته. این دفعه اگه شما فکر می‌کنید که این معترضین مجاهدینن، ممکنه بخش از جامعه بره بغل مجاهدین وایسه، نه بغل نیروی شما. این سال 60 نیست. سال 60 اغلب خونه‌ها توش اتاق‌ها بود، همه با هم دیگه می‌خوابیدن، پدر، مادر، بچه‌ها. چیزی به اسم اتاق بچه نبود، به اسم فردیت نبود. فرماسیون جامعه ایران عوض شده، نحوه زیستش عوض شده و این نگاه رسمی
نگاه حاکمیتی در اقلیت الان. خب یه اقلیت هم نداشته باشه هژمونی گفتاریش بسیار کمتر شده. خب برای همینه که فکر نکنید که مثل سال 60 ما از این بحران هم میایم بیرون. این بحران ازش بیرون اومدن به شکل جنگی و با کشتار دو طرفه نداره. این بحران نیازمند راه حل اجتماعی و نوعی صلح اجتماعی است. همه حرف من اینه. برای من نمیخوام کسی رو تحریک کنم، میخوام شما رو تحریک کنم که برید و با از این افراد دلجویی کنید. چرا که این افراد اگر ازشون دلجویی نشه، اطرافیانشون، کسایی که تو مراسم عزا هستن، سربازهای جنگ بعدی هستن. این چیز ساده ایه. چطور نمیفهمید؟ چطور اینقدر ذهنتون بسته است که نمیفهمید؟ این کامنت بعدی کامنت قابل تأملی. میگه آقای علیزاده حرف شما درست، ولی به نظرتون الان که کشور در آستان جنگ است ایجاد بحث در جبهه خودی مناسبه؟ اولا که کشور همیشه در آستان جنگ خواهد بود و دومیش اینه که من همه حرفم اینه که این جنگی که خواهد اومد از این به بعد، این جنگی این عنصر رو داره و راه حلش در داخل فقط جنگ شهری، امنیتی، چریکی و نیروی قاهره نیستش. نیازمند دلجویی، التیام، آشتی در داخل هم هستش. هر چقدر صلح اجتماعی بیشتر باشه، کار اون بیرونی برای جنگ سخت‌تر. و همین در تضاد با هم دیگه نیستش. خب ببینید که این مردمی که الان اینجا هستن در تابستون کجا بودن؟ خیلیشون در اطراف پرچم بودن. این افراد خیلیشون در تابستون اطراف پرچم بودن. خب حول بحث انسجام ملی بودن. 6 ماه پیشه، حافظه داشته باشید. خب و در نهایت حالا با اینا رو گفتم. خب یه دونه ویدیو دیگه ببینیم. اینا کدومشون تروریستن، کدومشون کمولن، کدومشون دموکرات؟ این دیگه کجاست؟ قشقایی هم اینا، درسته؟ قشقایی قدیمی ترین اقوام ایران هم اینها، مذهبی ترین اقوام ایران هم. اصلا من باورم نمیشه. لرستان، دوباره لرستان، قدیمی ترین بخش ایران، ایرانی ترین قوم ایران. این ببینید این از کجا میاد؟ این خیلی از این شهرهایی بودن تو 401 یا تو 98 مشکل داشتن. از اونجا اومد، از اونجا که کسی نمیاد این حرفایی که من الان دارم میزنم بزنه. حاکمیت که به هیچ جاش نبود و بدنه جامعه هم نیامد که سعی کنه که این فاصله ها رو پر کنه و حداقل نوعی آشتی به وجود بیاره. باز یک جای دیگه مادران عزادار، خب در سرتاسر اقوام مختلف و در شهرهای مختلف، خب مادران عزادار. این مال چیه؟ اونایی که میتونن بخونن مال فلافل فروشه. فلافل فروش. خب حالا همین رو من گفتم، و شما فکر میکنین که من دارم الان شروع شده دیگه. این کامنت هایی که اینجا میاد شروع شده، حالا یا واقعا اعتقادشونه یا اینکه به دستور دارم مینویسن و غیره. اما من میخوام اینو بگم، اینکه اینها رو همه رو میشد ازشون جلوگیری کرد. بارها رو خواهید دید یکی از جاهایی که مردم ایران حتی قبل از خب اینجا رو ببینید شما. من برنامه‌ای ساختم به اسم انفجار در ایران قطعی است. همون موقع چقدر فوش خوردم که این داره تحریک میکنه، از لندن نشسته MI6. همونطوری که وقتی پارسال درست 1 سال و 4 ماه پیش گفتم که آیه حاجی زاده برو سنگ قبل سفارش بده، گفتن که این همون موقع ممنوع تصویر کردن، از همه جا منو بیاشم گفتن که آقا هر کسی بره توی برنامه اینم حرف بزنه پدرشو در میاریم و غیره. با اون اتفاق افتاد. گفتم انفجار در ایران قطعی است و میخوام شما ببینید که من پیش بینی کردم و به همون شکلی که پیش بینی کردم میخوام پیش بینی های امشبم بعد از این برنامه رو جدی بگیرید.
اینکه شیعه هم بشن، خیلی بهش دلبستگی داشتن. نهج البلاغه بود و کار ویژه پزشکیان تخریب این رابطه تاریخیه. خب حالا آقای این سه نفر نظام، شورای عالی امنیت ملی آقای علی لاریجانی، سپاه پاسداران که امروز بیانیه داده به مردم که مراقب باشن وارد مسائل امنیتی نشن و غیره، اگر بخوان فردا صبح میتونن تراستیا رو صدا کنن بگن بیا اینجا ببینم همتون کالا، اصلا واقعا لازم نیست صدا کنن. توی یکی از این عروسی‌های خانوادگی آقایون فکر کنم همشون باشن تو مراسم ترحیم، مثل مراسم ترحیم بابای علی انصاری، کافی توی مراسم ترحیم یه گوشه جمع شن بگن بیا اینجا، بیا بابا همه بیا اینجا، آقا چم آیه اسمش چی بوده، احسان سخایی بیا اینجا، محسن رضایی بیا اینجا، علی رضایی بیا اینجا، بیا باشون بیا این گوشه. اوضاع خرابه. فاصله تا انفجار از جنس آبان 98 اما 10 ریشتری، اون 5 ریشتری بود تا 10 ریشتری و اونایی که ریاضی خوندن میدونن که 10 ریشتریش لگاریتمی میره بالا، خیلی کمه. ممکنه بهمن باشه، ممکنه اسفند باشه، ممکنه که اردیبهشت باشه، اما تقریبا قطعی است. هر کسی به شما کنسه داده، مشورت داده که جامعه در حالت کرختی شورش نمیکنه اشتباه کرده. اگر مشاوران وزارت اطلاعات بودن من به شما میگم خطا کردن، جامعه شناسا بودن خطا، همون که آبان 98 تشخیص ندادن. آبان 98 مگه نرفتن محمد فاضلی رو آوردن به عنوان کسی که کارگروه مشاوران جامعه شناسی بسازه برای پیوست جامعه شناسی جراحی اقتصادی آبان 98، ولی آبان 98 شد محمد فاضلی هم زد زیرش، گفت اصلا من نبودم، من کاری نبودم، خب منبعش من نیستم، سبا آذرپیکه. آقای روحانی هم که آقا من نبودم، مثلا من خبر نداشتم. خب 4 تا آدم فرار گردن نخواهند گرفت، ولی این شورش زمانی که انجام شه چه اتفاقی میفته؟ یه لحظه پیش بینی کنید. آقا ما میتونیم پیش بینی کنیم. الان اردیبهشت 405 تنها جایی که من اشتباه کردم فکر می‌کردم که همون دی ماه اتفاق میفته، فکر می‌کردم که حالا اردیبهشت اتفاق میفته و خیلی خیلی زودتر اتفاق افتاد. تورم فعلی این جهش ارزی سوار میشه به تورم فعلی، میشه حدوداً 100% افزایش قیمت روی گوشت، مرغ، نخود، لوبیا که همین الان میدونین که به رغم این شورش‌ها تورم مواد غذایی به شدت افزایش پیدا کرده. پوشک، هر چیزی که فکر کنید، درسته؟ یه جایی یه اتفاقی میفته، یه آدمی رفته از یه فروشگاهی خرید کنه، نمیتونه، شهرداری یک دستفروش فلان کرده، یکی میاد خودشو آتیش میزنه، این جرقه رو میزنه. جرقه هم دیگه از پاساژ علاءالدین نمیاد که خیلی من میگم آقا پاساژ علاءالدین خودش هم یه چیز گنگسترن همشون. خب نه از یه جای پایین میاد، از اسلام شهر، از جاهایی که اسمشو نشنیدن. ترانه علی دوستی اصلا نمیدونه کجاست. خب از جای دیگه میاد. این اتفاقی که داره میفته و الان خیلی از اصلاح طلبا ذوق کردن تو این یه هفته با ترانه علی دوستی و با این چیز معیشتی پاساژ علاءالدین که بتونن به واسطه این زور آزمایی برن اخاذی کنن، همتی رو برگردونن غیره، اینا اشانتیونه برادر من. اصل ماجرایی که از اون پایین، از اون 2-3 دهک پایین بزنه، چنان آتش میزنه که بعد ترانه علی دوستی خودش میره پشت چه میدونم خواهران گشت ارشاد قایم میشه، میگه فقط به من امنیت بدید. خب بورژوازی ایران میره زیر عبای روحانیت و زیر یونیفرم سپاه قایم خواهد شد. خب اصلا شکی نیستش. همونطور که در آبان 98 یک دونشون نیومدن به نظام بگن نکش، مستضعف نکش، تو محشر مستضعف نکش، همشون گفتن ایران تسلیت. الان همینه ها. الان دقت کنید، اصلاح طلبا مردونه زنونه اومدن پای قضیه، دارن میگن امنیت مهمه و غیره. برای اینا خیلی مهم نبودش. برای اینها ترانه علی دوستی خیلی مهمتر بود. آذر منصوری و غیره همه سر ترانه علی دوستی اومدن و همدلی کردن، ولی سر اینکه این تعداد جنازه اینجا ریخته شده و خیلیشون کسایی بودن که میگم از نظر اقتصادی ته خط رسیده و بی آینده بودن، برای این اصلاح طلبا مهم نبودش. همین الان ظریف به رغم گذشت 16 روز از این کشتار یه دونه پیام تسلیت نده. تنها پیامی که داده این که علیزاده کذاب است. دقت کنید شما، مهمترین پیام ظریف توی مدل در مورد من بوده. حسن روحانی یه دونه پیام نداده. خب باز دم خاتمی گرم که اومد یک پیامی داد، ولی بقیه‌شون هم همه اومدن پشت امنیت وایسادن غیره، برای اینکه بالاخره سهمشون از نظام تو انتخابات ریاست جمهوری قبلی گرفتن. و این بخش جامعه ایران خیلی بیکسه.
این بخش جامعه ایران نه اصلاح طلبها باشن، نه اصولگراها باشن، هیچ کی باش نیست. حاکمیت و صدا و سیما بهشون ظلم میزنه، میگه تروریستید، از موساد پول گرفتید، اغتشاشگرید و و و و. من اینجا دارم میگم که ای کاش 4 تا آدم حداقل از بین عدالتخواها از دل اون بدنه به قول معروف مذهبی می اومدن و اونقدر جسارت داشتن که خود متفاوت از بزرگاشون به قضیه نگاه کنن و بیان بغل این بخش وایسن. ای کاش 4 تا آدم دوربینشون دست میگرفتن، الان میرفتن تو این کسایی که بچه‌هاشون از دست دادن، خونه‌هایی که جلوش هجلس وای میسدن، نه مثل اون ویدیویی که از آقای شمقدری نشون دادیم یواشکی بخوام بگیرم با چهره کدر شده و اینها. نه، وایسن بزن حرف اینا چیه، اینا کیان، اینا آدمای این کشورن. اینقدر بی صورت نکنیدشون، اینقدر بی چهره نکنیدشون. مطمئن باشید که اگر بهشون گوش کنید خیلی به امنیت بیشتر کمک میکنه. کسی که بهش گوش شده سلاح ور نمیداره. کسی سلاح ور داشته که هیچ راه دیگه ای نداشته، صداش هیچ جا شنیده نشده. اینا اگر در صدا و سیما صدا داشتن، اگر توی بیت رهبری میتونستن بیان برن پشت بلندگو اونجا نقد کنن، از توشون تروریست مسلح بیرون نمیاد. خفه شدن. آقای اون کی که الان تو آمریکاست، این هنرپیشه دقلی که مای $10,000 برای طولش میفرستاد و غیره، همشون خفه شدن چون کشتن مستضعفان می‌دونن که لازمه که نظم اقتصادی باقی بمونه. اونا با مستضعف همدلی نداشتن. باز هم 4 بچه عدالتخواه و بچه بسیجی بودن که خودشون از اون مناطق اومده بودن و بغضاشون گرفت. خب اونا وایسادن تا هواپیما اوکراینی اتفاق بیفته، اونجا باز اعتراضی کردن ولی برای آب و نمادش نکردن. الان این اتفاق خواهد افتاد. اردیبهشت شده. اینجا رو گوش کنید. کسی باید امنیت کشور رو جمع کنه. اینجا رو گوش کنید. سپاه پاسداران توی تهران، سپاه سارالله و بره خیابون کو شروع کنه جا کنه، یه دونه شلیک کنه، یه دونه گاز اشک‌آور بزنه، تونه میرن. آبا 98 فقط با این تفاوت که 8 سال گذشته، یه جامعه نسلی که ذره دیگه امید نداره. آبا 98 تو تهش امید داشتی که ابراهیم رئیسی میاد اوضاع بهتر میشه، یه افقی بود. این افق هم تو الان گرفتی، همه راههای موجود رفته، اقتدار منطقه‌ای هم نداری. آبا 98 هنوز قاسم سلیمانی زنده بود و ایران زورآزمایی میکرد با آمریکا، گلوبال هاکشو پایین می آورد. تو این شرایط به جای 270 نفر باید بزنیم 1000 نفر بکشی، 1500 نفر بکشی، 2000 نفر بکشی. در اون شرایط اگر نتانیاهو باید بیاد مثلا 2 تا مقر سپاه رو بزنه، ایران اینترنشنال اعلام کنه که این مقرها مقری بودن که از توش به شهروندان شلیک میشد، فلان فرمانده سپاه رو بزنه، بگه این فرمانده کسی بود که دستور شلیک تیر رو داده بود. درسته؟ بعد شما فکر می‌کنید که اون موقع جامعه با این همراهی می‌کنه یا نمی‌کنه؟ آیا شما از جنس حمایت مردمی حول جنگ 12 روزه می‌بینید یا نمی‌بینید؟ من نمیگم لزوما می‌بینید. در اون شرایط اگر نتانیاهو باید بیاد مثلا 2 تا مقر سپاه رو بزنه، ایران اینترنشنال اعلام کنه که این مقرها مقری بودن که از توش به شهروندان شلیک میشد، فلان فرمانده سپاه رو بزنه، بگه این فرمانده کسی بود که دستور شلیک تیر رو داده بود. درسته؟ بعد شما فکر می‌کنید که اون موقع جامعه با این همراهی می‌کنه یا نمی‌کنه؟ آیا شما از جنس حمایت مردمی حول جنگ 12 روزه می‌بینید یا نمی‌بینید؟ من نمیگم لزوما می‌بینید، چون بالاخره ریشه‌های ایرانی خیلی قویه. من امیدوارم که نبینیم، امیدوارم که هر گونه نارضایتی در داخل گره نزنه خودش به خارج. تمام من زندگیم وقف این قضیه کردم که به همه مردم ایران بگم آقا هر چی که هستید، اصلاح طلب، حاکمیتی، برانداز، اصولگرا، ضد جمهوری اسلامی، همه رو داخلی انجام بدید، از اجنبی کمک نگیرید. برای همین فکر نکنید که من دارم تحریک میکنم، من دارم به شما پیش بینی 2 تا 4 تا آینده میکنم، نه از جنس جادو و جنبل یه سری پروژه عجیب غریب از زیر عباس آخوندی در اومده مثل اون آقای مطهرنیا. نه دارم از منظر عادی عقل خود من و شما میگم چه اتفاقی میفته و اون سپاه بعد مقابل مردم قرار میگیره و این لحظه میتونه باشه که نتانیاهو وارد شه، بیدو آمریکا وارد شه و این دفعه در این تضاد داخلی خیلی اوضاع متفاوته. برای همینه که این خطاست. این لحظه اگر جلوش گرفته نشه لحظه پرخطایی. و چرا نباید گرفته شه؟ چرا ما نباید با این لیست 10 تایی علی رضایی، محسن فلاحیان، هکتور شمخانی، شهرام دستغیب، مجید تاج، احسان تحیری، رضا نیلی، علی بایاندوران، محمد رضا سیدی، احسان سخایی و غیره، چرا باید با این 20 تا برخورد نکنیم ها؟
چرا باید سرنوشت 85 میلیون ایرانی رو وابسته کنیم به 20 تا اسم اینجا، 20 تا اسم هم توی صادرکننده‌های بزرگ و شبکه‌های اطرافشون. همین. یعنی ما اون تصویری که حالا شما سمت چپ من هستش که از این جنازه ها رو به وجود آوردیم چون با 10 تا توله اولیگارشی برخورد نکنیم که 10 تا جای فساد رو نگیریم و این پیش بینی شده بود. این قابل پیش بینی بود. این قابل جلوگیری بود. این جنازه هایی که اینجا افتادن الان میتونستن جنازه نباشن، الان میتونستن که سرپا وایساده باشن، بعد میشد باهاشون به روشی رفت حرف زد آقا ایران اینترنشنال مزخرفه، اون مزخرفه، میشد اینا رو جذب کرد یا اگه هم جذب نکرد به اون لحظه نرسن که تو خیابون بخوام بریزن. لازم نبود که با جامعه‌ای که اینقدر مثل اون خانومی که تو خیابون اومده به اون گفته که چور جیغ زدن، لازم نبود جامعه‌ای که اینقدر عصبیه رو به اون لحظه جنون رسوند، به لحظه جنون رسوند. چه کسی اینا رو به جنون رسوند؟ سید علی مدنی زاده‌ای که از اونجا درس خونده بود، پزشکیانی که بغلش وایساد، بانک مرکزیش، اون یکی که از اول سال با ندادن ارز ترجیحی فقر به وجود آورد، اون کسی مثل مدلل که با گرفتن ارز ترجیحی به جای اینکه برای مردم آذوقه بیاره خورد و تو جیبش گذاشت. من همه‌شو میگم گور بابای ارز ترجیحی دادنش یا ندادنش، ولی ریختن. دیدید که تو همینجا از علی اکبر رائفی پورش اومد و شروع کرد برای ساختن این جنازه ها ماها و ماها و ماها هر روز گفتش که باید ارز ترجیحی برداشته شه. شیلی خیلی خوب بوده، آقای آرژانتین خوبه، خاویر میلهی خوبه، شوک درمانی و همشون هم رفتم همینجا گفتم گردنم نمیگیرن، میرن و بعد پیدا هم نخواهند شد. همه جا دنیا هم همینه، اونایی که به وجود آوردن پیدا نمیشن. حالا اینها موندن و آقای خامنه‌ای، اینها موندن و سپاه، اینها موندن و جمهوری اسلامی، اینها موندن و سربازان 10 برابری دفعه بعد و اون ناوهای آمریکایی و این وضعیت. من معتقدم که این سطح از بیخردی بسیار بسیار ترسناکه. جلوی این باید گرفته شد. جلوی این ماشین بیخردی و سرمایه ماشین بیخردی. سرمایه اگر با یه خرد عقلانی، حالا چه میدونم ابزاری، مثل اون چیزی در غرب بوده گره بخوره، یاد میگیره که اونقدر بدوشه که گاو نمیره. سرمایه با بیخردی شرقی و غارت به شکل نیجریه، به شکل عراق، همین کشورهایی که میدونم اطراف ما غیره که در هم میخوره، بعد یه دفعه چالش خیلی گنده مثل تحریم هم که روش میاد، دفعه اونقدر میدوشه که گاو قش میکنه میفته، یا گاو شروع میکنه لگد زدن، یا گاو چه میدونم خون ریزی میکنه و غیره. حالا گاو نه اینکه ملت ایران باشه، آقا دارم مثال نصف شب دیگه مثال بهتر از این، گاو خود من. ولی برای همینه که این اتفاق میفته و من معتقدم که این باید متوقف شه. باید متوقف شه. اگر شما میبینید که مدنی زاده در تلویزیون میاد هنوز و از ضرورت ادامه جراحی اقتصادی میگه، وحشت کنید. اگر میبینید که نظام به همه معترضین تروریست میگه، وحشت کنید. خب و شما جاش رو بگیرید. شما نظامید، من نظامم، من جمهوری اسلامی ام. اینا میگن که تو خط عوض کردی. نه، جمهوری اسلامی منم که میفهمم تاریخ داشتن یعنی چی. منم میفهمم که توی منطقه بی دولت شدن چه خطری داره. منم که میخوام نگذارم که دولت من فرو بریزه. منم که چون به دولت اعتقاد دارم میخواستم که اولیگارشی با چاپیدنش دولت رو از این ضعیفتر و حقیرتر نکنه. منم که ببینم اینجا منم که وقتی که یک بار صدا سیما راه هم داد، خب قانون اساسی جمهوری اسلامی رو دستم گرفتم. اونهایی که بر مسند نشستن و تک تک اصول این رو زیر پا گذاشتن، مهمترینش اصل 43 و 44، اصل 17، تک تک اصولش رو زیر پا گذاشتن، اونها هستن که میخوان جمهوری اسلامی رو از بین ببرن. نه من، نه ما، نه مردم عادی. خب برای همینه که افسار سایبریاتون رو بکشید. 1 و 2، ای مردم عادی که گوش میکنید این رو، اگه صدا میرسه، اگه اینترنت قطع نیست، به ویژه اون آدم‌های سالم و صادق داخل کشور که هنوز پای کار جمهوری اسلامی ایستادن، خانواده شهدا، بسیج، همون چیزایی که میگن بدنه جمهوری اسلامی، پراید سواران مستاجر، این وضعیت رو هیچ نگذارید که با این روایت همه تروریست بودن شما رو جادو جنبل کنن. خب این جنازه های اینجا، خب اینها همسایه های شما، همشهری های شما و هموطنان شما هستن و در دفعه بعد که خیلی زود خواهد بود، چه بسا 6 ماه آینده،
تو 3 ماه آینده، 1 سال آینده تعداد اینها ضرب در 10 خواهد شد. ضرب در 10 خواهد شد. اگر میخواید این همه جنازه در خواب هاتون متورم نشه و این همه جنازه قبل از کشته شدن بچهای خود شما رو هم نکشن، خب، و در سمت شما هم جنازه نیافرینن و این چرخه دیگه از دست نره و غیر قابل توقف شه، شما کاری کنید. شما گوشهای بالایی ها رو باز کنید. خب شما فریاد بزنید. به شما انگ نمیتونن بزنن. الان این وریا به هر مردم عادی داد بزنن که ضد انقلاب و مزدور و موساد میشن. شما فریاد بزنید خب و به میدان بیاید و نگذارید که این در حالی که دشمن در مرز ایرانه هم غارت رو ادامه بدن، همین که به مردم گوش نکنن، همه رو اعتراض ها رو به همین شکل همه رو خفه کنن و پاسخگو هم نباشن. شما بخواید که اسم ها رو در بیارن، شما بیاید سعی کنید که حداقل اسم کشته شدگان رو در بیارید، راهی برای دلجویی باز کنید. شما حاکمیت باشید، شما جمهوری اسلامی باشید، چرا که همین سالها هم همین دهه‌ها هم شما جمهوری اسلامی واقعی بودید، نه اونهایی که بر مسند نشستن، هیچ نکردند، همه قدرت و ثروت برای خودشون خواستن و در نهایت هم به هیچ کس پاسخگو نبودن. شب بخیر و تا برنامه فردا، خدا نگهدار.